یک دو سه. بسم الله الرحمن الرحیم. سوی تغذیه یک پرابلم صحی و سوشو اکونومیک صحی هست که حالت تغذیه در اطفال افغانستان طوری که شما میبینین خوب نیست و دلیلش ایست که وضع اقتصادی مردم خوب نیست و همچنان تعلیم و تربیه والدین بخصوص مادرها در سطح بلند نیست و سطح دانش والدین اکثرا پایین است و دلیل اساسی ازدیاد واقعات سوء تغذیه امی دو موضوع است که از یک طرف درآمد و اقتصاد خوب نیست، از طرف دیگر دانش. با آن هم طوری که دیده میشه ارقامی که ما داریم سوء تغذیه مزمن که ما به نام استنت یاد میکنیم که در او قد هم متاثر میشه از پیش کده خوب هست. ای به این معناست که حالت تغذیه مردم نسبت به سالهای 2000 بهتر شده و این دو موضوع را میرسانه. یکی است که حالت اقتصادی مردم نسبتا بهتر شده و دومی که سطح دانش والدین تا اندازه بلند رفته، ولی با آن هم این ارقام بلند نشان میده، یعنی هنوز هم 40% اطفال زیر سن 5 سال ما مصاب سوء تغذیه مزمن هست که یک رقم بسیار درشت است و در ضمن سوء تغذیه شدید هنوز هم به حال خود باقی است که قبلا هم تقریبا حدود 7-8% بود و حالا این حالت در عین فیصدی قرار دارد. این حالت فعلا هم در عین و سوء تغذیه شدید که تقریبا تغییر نکرده، یعنی در سال 2000 هم تقریبا هم 7-8% بود، حالا ما 7-8% است. به این معنی است که در حالت مراقبت مریضا و اطفال هنوز تغییر واضح به وجود نامده. موضوعی که میخوایم سرش موضوعی که زیادتر باید سرزو فوکس شوه، هنوز هم ارقام تکان دهنده است و ایجاب میکنه تا مداخلات صورت بگیره، وضع اقتصادی مردم بهتر شوه و در ضمن سطح دانش بلند بره. دلایلی که ما هنوز دریافت کردیم که چرا هنوز هم واقعات سوء تغذیه بلند هست، او را میتونیم بگوییم که دلیل اساسی جنگ است و جنگ ها طوری که شما میفهمین باعث میشه که مهاجرت ها به وجود بیاید و همچنان اکثرا امو نانآور فامیل یا مصروف است و یا هم از بین میره و کسی نیست که مراقبت فامیل بکنه و در افغانستان طوری است که یک شخص کار میکنه و یک متکفل یک فامیل هست. وقتی که اونمو شخص نباشه و یا از بین بره، این فامیل در مجموع از نظر اقتصادی بسیار مشکل پیدا میکنه و کسی نیست که اونا را او فامیل سپورت بکنه. و گپ دوم مهاجرت هاست. وقتی که در هر منطقه جنگ به وجود بیه، مردم مجبور یا باید تلف شون یا ایست که از او منطقه کوچ میکنن و مهاجر میشن. وقتی که هجرت کردن، زمین، جایداد و امو امکاناتی که اونا روی زو کار میکردن و از او درآمد داشتن، او امکانات از دست میتن و در مرگ مهاجرت تا که کار درست و امو درآمد فامیل باید به دست بیارن، این وقت گیر است و مؤسسات که این مردم کمک میکنه کمک کافی به این مردم نمیرسه. از او خاطر است که اطفال اکثرا مصاب به سوء تغذیه میشه. بنابراین اگر موضوع را خلاصه جمع کنیم، اصل اساسی پرابلم اساسی جنگ و ناامنی است که
باعث میشه که ما متکفل فامیل از دست بدیم و یا هم از جای اصلی خود بیجا شویم و به این ترتیب سطح درآمد پایین بیاید و فامیلا نتوانند امو ضروریات که یک طفل در زمان انکشاف خود به او ضرورت دارد او را برای طفل به اصطلاح تهیه بکنن. از امو خاطر است که اطفال میرن به طرف سوی تغذی، باز خصوصا سوی تغذی شدید. بسیار خوب دکتر صاحب عزیز، برای مریضایی که سوی تغذی دارن از مواد ارتزاقی، مواد خوراکی، کدام زیادتر توصیه میشه از طرف دکتر صاحب؟ اصلا سوی تغذی امو تعریفش طور است که سوی تغذی عبارت از کمبود انرژی و مواد پروتئینی است. به این معنا که ما دو رقم سوی تغذی داریم. سوی تغذی که از سبب کمبود مواد انرژیتیک یا مواد که انرژی تولید میکنه و مواد پروتئینی که یک جزء اساسی مواد غذایی هست. بنان که قلت مواد غذایی که هم پروتئین شامل زوست و هم کربوهیدرات که انرژی زیاد تولید میکنه، اینمی قلت امی مواد که اکثرا برای طفل به حد کافی نمیرسه باعث میشه که طفل به طرف سوی تغذی بره و مواد که اکثرا ضرورت است و برای یک طفل ضرور است که باید بگیره، باز هم مواد پروتئینی و کالری است که اکثرا طفلایی که اینجا پیش ما میان و سوی تغذی شدید دارن، ما موادی را که برشان استفاده میکنیم شیرهای مختلف است که دو مقدار کافی انرژی و پروتئین هست و به می ترتیب اینا تحت تداوی قرار می گیرن. البته رژیم های مختلف تداوی است و تو سوی تغذیشان حالتشان بهتر شده و بالاخره رسخت میشن. یعنی بازم این اطفال یا اطفال در مجموع چون در مرحله رشد سریع قرار دارن به مقدار کافی پروتئین که شما میفهمین که مواد پروتئینی اکثرا در حبوبات مثلا تخم، شیر، گوشت و غذاهای مثلا دال یا زیاد موجود است و همچنان مواد انرژیتیک یا کربوهیدرات اکثرا بازم در حبوبات مثل برنج، گندم، جوار و جو جودر مقدار کافی مواد انرژیتیک و کربوهیدرات دارند. همچنان بوره، شکر اینا هم مقدار کافی گلوکوز و فرکتوز دارند که میشه از او وجود به خاطر تامین انرژی خود استفاده بکنه. یعنی قلت اینمی مواد را که ما روزمره در غذای خود استفاده میکنیم باعث میشه که سوی تغذی به وجود بیاد. تشکر. دیگه بیزو شما ادیت میکنیم. Bismillahirrahmanirrahim. My name is Dr. Nematullah Amiri. I'm Assistant Professor of Pediatric in Indira Gandhi Institute of Child Health. And we are talking about malnutrition. Malnutrition itself is a disease which is very common in Afghanistan. And a large number of... Bismillahirrahmanirrahim. My name is Dr. Nematullah Amiri, Assistant Professor of Pediatric in Indira Gandhi Institute of Child Health. We are talking about malnutrition in Afghanistan. A large number of children are affected by malnutrition, and
the cause of this big problem in Afghanistan is a long-lasting fighting between people of Afghanistan. It's about a few decades that people of Afghanistan are fighting between each other, and it itself has a bad effect on economical state of Afghanistan, which causes malnutrition. And also we call malnutrition protein and energy malnutrition, which caused by lack of, in Afghanistan, especially in Afghanistan, it caused by lack of food. In other countries, maybe malnutrition, people has malnutrition because of overfeeding and overweight. It's also malnutrition, but in Afghanistan, people are affected by malnutrition, which is caused by lack of enough feeding, proper feeding, and the cause, which I said before, is the fighting between people of Afghanistan, and also the poor economical state of people, which is caused by these fightings, and lack of job, enough job for people, and we can suggest some ways to solve these problems. Especially, we have several components of food, which are called protein, carbohydrate, fat, fiber, even vitamin, mineral, and water. And if we have a poor economical state, we also can make a good food or proper food for children with some food which are available for poor people also, like beans, like rice, like some seasonal foods which are very inexpensive and they can get, and they make some food from cereal, and also just it's important how they make these foods. They should mix some cereals and some other foods like bean, like pea and others together, and to make some food for their children. And it's very important to for people to know when they start feeding of the complementary feeding after breastfeeding. It's very important. Up to 6 months of age after birth, they can use just or only the mother breastfeed or breast milk. They can feed by mother breast milk, and it's a complete food for children up to 6 months of age. And after 6 months of age, they can start complementary feeding, and they can start soft foods at first, and step by step they can add other foods to their feeding. And it's very important. Some people give their children just mother breastfeed up to 1 year or 2 years. It's not enough for children. And some people give some complementary feedings for children, but those are not proper or complete feeding for them. And they should know how to make the food for their children, and they should have a consultation with a children doctor or pediatrician. It's very important. We have several kinds of malnutrition: marasmic type, kwashiorkor type, and mixed type, which is very common in early childhood. And another kind of malnutrition is stunting, which is a chronic malnutrition, which was about 60% in 2000, in year 2000, but now it's about 40%. And other types are 7 to 8%, about 7 to 8% in our hospital, which they come here. And
we talked about the causes of malnutrition. It's a poor economical state, large families, lack of job of families that don't have job to have enough income and enough money to buy some foods which are need for their children. And the cause of this lack of job is also the fighting between people and these other things. It was شما دیگه از مقطع بعضی جایی را که گرفتیم امو یا بعضش گدوات شده یا گپ دوبار زدیم یا تکراری گفتیم. این سه موضوع رو گرفتیم در کم در سه مقطع. For Afghanistan, it is very important if the peace process with United States, Afghanistan government, United States, they get to a conclusion with the Talibs, then there will be a hope for a peaceful country. But more than this, if the fighting is continuing in Afghanistan, all the suicide is continuing in Afghanistan, then there will be no more space for Afghan people to accept such a war country. Afghanistan government should take more responsibility to how they could get to an achievement with Talibs to finish this war in our country. Okay. سوال بعدیش. Regarding the two, we have just since 2001 and before that we have a fighting in Afghanistan. It is the cause of that a lot of intelligence of the world is involved in our country, and plus there are also some terrorist group which they are active in the country. These are the main causes that the war is continuing going on our country. بسیار خوب. سوال دری میکنم به خاطر که شده همین جنگ و درگیری ها بالای اقلیت های مختلف در جامعه تاثیرات منفی خواهد مگذاره، خصوصا بالای زنان و اطفال. یا در این مورد کمی معلومات بتن شما، نظر شما چیست؟ شما چی فکر میکنید این مورد؟ The war affect the women, the children, and most of the people will be not educated. It will affect the economics, and there will be no jobs for the people. When there is no jobs, most of the people will be immigrant to other countries, and some of the people they will involve some of the like in drug business. All this war can affect different aspect of the country. رای بیرون رفت، رای حل از این درگیری ها رو چی میدونه شما؟ Actually, as we understand, this war is not only Afghan war, it is the war of the superpower country in Afghanistan. If they get to an agreement to solve their issue, then we will reach to a peace. But this issue is not only belongs to our people or our government. It belongs as many countries and many groups. It needs to we talk with all the sides like United States, Russia, China. All those countries needs to get to an agreement, and then the war will finish in our country. بسیار خوب.
It was very important that we received international aid for our country, and it was very effective in some of the part that a lot of the people they have learned from them as how to work, how to run the country, because we were affected by the war, and also but it was not that much which it should be affected, because we didn't work properly in our education system. Our education system is still now it is not working properly, but it should international aid should affect on the education system. Without education, a country can be not stand on their feet, and it cannot be run their economics. Thank you. تشكر. النفس. Well, 2019 was a challenging year for Afghans and Afghanistan. It was full of incident. We had presidential elections, we had parliamentary elections with its own challenges and problems. Even the Taliban warned Afghan people not to participate in a presidential and parliamentary election, but the people decided to involve and to participate in both elections, as we were witness. And peace process, we had enough promotion, as the Taliban and the United States representative sat together more than 7 times in Qatar, and we are hoping that the peace will come soon to Afghanistan. In terms of security, if we compare 2019 with 2018, it was good. Our security forces were able to recapture and get those places and districts, areas which were in hand of Taliban for many years, like the Hani Ghori of Baghlan, like some districts in Ghazni and in some other provinces, and our security forces could take the security of all Afghanistan during the parliamentary elections and presidential elections, and this is good. Recently, Sigar shown hope that the Afghan government is fighting with corruption very fast, and this is a signal of hope that we are fighting and we are bringing some reforms in some ministries of Afghanistan, and the Afghan government is committed to do so. So if we see all these, besides of many challenges and problems that we have, I'm very hopeful. From my perspective, it might be different from the others. I'm very hopeful for the Afghanistan's future for 2020, that we will have a good year ahead, and we will fight with corruption, we will have security, the peace will come inshallah, and we will have a strong government of the presidential election that we passed, and we are waiting for the result. So it was a good year 2019. If we compare with 2018, it was a very bloody year 2018, but 2019 from perspective in terms of security, it was enough good, because we had passed 2 elections, parliamentary election and presidential elections. بسم الله الرحمن الرحیم. جنرال اتمانزه هستم، رئیس پلان اپراسیونی مادی و تکنیکی وزارت دفاع ملی. نخست از همه از آقای مستر کوهان که یک شخص دلسوز نسبت به افغانستان است اظهار سپاس و تشکر میکنم. اینا طی خدمتی که به افغانستان آمدن، خدمات شایان را به افغانستان اجرا کردن. یکی از دینهای وطنی و ملی بر افغانستان عبارت از رشد بخش‌های ملی که در رشد اقتصاد کشور ما رول بسزا و مهم داره، عبارت از سویابین است. سویابین خوشبختانه طی چند سالی که به اثر سعی و تلاش آقای کوهان در افغانستان بنیادگذاری شده، پایه‌گذاری شده و از این بیشتر بهره را دهقین ما در خاطر رشد بیشتر تولیداتشان در کشور داشتند. وزارت دفاع هم به نوبه خود این دین ملی را ادا کردن و به خاطر
تشویق دهاقین خود و به خاطر رشد منافع اولیای کشور، به خاطر که از اینکه سربازای ما هم از نگاه پروتئین وجودشان کامل داشته باشند و هم دهاقین ما تشویق شده باشند به این قسمت و تولیداتشان در داخل کشور به مصرف رسیده باشند. با اساس حکم رئیس جمهور دولت اسلامی افغانستان ما طی سال 1398 سویابین مورد نیازی که بر سرباز ما به خاطر تقویه نیروی بشری و زو کار باشه داخل مینوی خود ساختیم و خوشبختانه تا سال 1398 ما مقدار 85 تن از تمام دهاقینی که در سرتاسر افغانستان تولید کرده بودند توسط قراردادهای محلی خود اینا را خریداری کردیم و با سربازای خود در مینوی غذایی خود را البته صرف کردند. مواد سورابین یکی از منابع خوبی پروتئین به خاطر تکمیل تمام پروتئین های وجود انسان است. لحاظا ما را لازم دانستیم که سربازای ما که در صفوف قوای مسئله ما ایفای وظیفه میکنند و بیشترین مصارف وجودشان به حساب دوباره ما به خاطر که قابلیت هایشان در ازارات محاربوی در سطح تعلیم و تربیهشان اینا تاثیر مثبت داشته باشند و از این استفاده بکنند. به خاطر از اینی ما تانستیم این شامل مینو بسازیم و به سربازای خود از این برشان صرف بکنند که یکی از پیروزی های هستند که در اثر سعی تلاش هم وزارت دفاع ملی و سعی تلاش آقای مستر کوهان که در رأس اداره NCM کار دارند اینا تلاش کردند و ما هم این پروژه را حمایت کردیم و حکم جناب ما رئیس جمهور را در این راستا تطبیق کردیم. ما به نوبه خود اظهار سپاس میکنم و تعهد ما مبنی بر از اینکه در رشد اقتصاد کشور ما هم سهیم باشیم، بر علاوه که در دفاع از کشور قرار داریم، در قسمت نیرومند شدن تولیدات و رشد اقتصادی کشور خود سهیم شده باشیم، تمام تولیدات داخلی را ترجیح داریم و این هم یکی از بخشای هستند که ما خوشبختانه سویابین داخل مینوی خود ساختیم و بتانیم دهاقین خود تشویق بکنیم، سکتور خصوصی خود را پای ساد بکنیم و تا باشه که افغانستان به طرف صلح، ترقی و رفاه و آسایش در آینده در کشورهای منطقه به حساب برود. تشکر از همه شما و اظهار تشکر از اینکه به ما وقت دادین و ما با شما به هم صحبت شدیم. همچنان ما به آرزوی عزیزیم که افغانستان در یک فضای صلح، افغانستان سرسبز، افغانستانی که آری از تمام خشونت و آری از تمام جنگ و جدال ها و تمام مشکلاتی که فعلا دامنگیر افغانستان است باشد. و مو آرزو ما تلاش ما اینمیست، هدف ما اینمیست که ما چطور بتانیم افغانستان هم از نگاه صلح داشته باشیم، هم از نگاه سرسبزی و هم از نگاه اقتصاد کشور که در رشد زندگی ما تاثیرات مثبتی داشته باشیم. Opportunity, I like to share this information, which is possible because of your growing soybean over the many years. و با اغتنام از فرصت یک معلومات هم میخوایم امروز شما شریک کنم و او هم از خاطر از این است که شما سویابین در طول چند سال کشت کردین. Yeah, because Raja Khair started growing soybean from 2003-2004, and 6 years in a row, or even 10 years in a row. Now country understands the benefits of soy, health benefits of soybean. از این که مثلا آقای صاحب قاهر از سال 2004 به ایسو که تقریبا 14-15 سال میشه سویابین کشت میکنه و شما اقتدامتان از 6 سال تا 10 سال سویابین کشت میکنین. آل حکومت، دولت و این مملکت فهمید اما مزایای سویابین، فایده های سویابین. And more farmers wanted to grow soybean full time. آل زیادتر دهقانای زیاد حاضر شده که بر اولین مرتبه سویابین ها کشت کنند. And our agronomist asked them, why you want to grow soybean?
حالا از دهقانایی که تشویق شدن سویابین بکارن میگه انجینرهای زراعت ما پرسان که چرا سویابین کشت میکنین شما؟ I like to grow soybean for my children so that they can grow healthy and strong. و دهقانا جوابشان این بود که گفتن که ما سویابین از این خاطر کشت میکنیم که اولادای ما خوب رشد میکنن، برای طفلای ما، برای خانواده ما خوب است، فایده داره به صحت. Yeah. I fully agree with the new farmers because in this country, more than 40% of children are stunted. They are not growing tall because of lack of protein intake. و من درک میکنم امی گپی را که دهقانا گفته، دهقان صاحبا گفتن به خاطر از این که سویابین بالاتر از 40% طفلای افغانستان قد کوتاه هستند، قد سوختگی هستند، کمبود پروتئین است و دهقانا این را از خاطر استفاده میکنند که رشدشان خوب شد. Yeah. So it is your success and your credit because you have a growing soybean over the many years. Many people now see soybean and then hear about soybean and then even have a chance to eat soybean. So now more people want to grow soybean. و این موفقیتش از شماست و کردیتش هم به شما میره از خاطر که شما سالهای سال سویابین کشت کردین و از روی شما مردم دیده و حالا اونا هم تشویق شده سویابین کشت. That's for farmers, but also there are many companies, agribusiness companies. They now know what product can be produced from soybean. تنها مردم نه که حالا بسیار شرکت ها و کمپانی هست که حالا فهمیدن اونا محصولات مختلف از سویابین حالا میخواین که تولید کنن. And they want to make a very profitable business out of soybean. خب تجارت پرمنفعت از سویابین حالا اونا جور میکنن. A few days ago, we met one businessman. He wanted to produce a soy oil. ما چند روز پیش همراه یک تاجر بسیار کلان همین کشور هم در افغانستان است، افغان است، همراه از دیدیم و میخواد که روغن سویابین تولید کنه. And he was asking to grow 50,000 tons of soybean so that that is treated to produce a soy oil, but then also after oil, that soy meal we call it, can be used for either human consumption, like making soy naan, or animal feed. و این گفت من سالانه به 50,000 تن سویابین ضرورت دارم که روغن سویابین تولید کنم و آنچه که باز میمانه از روغن اضافه میمانه و به شکل آرد است که میشه از نان تیار شود یا به شکل دانه خوراک حیوانات میشه که از کار بشه. Then how much seed is necessary to grow 50,000 metric ton? حال فکر کنید 50,000 تن سویابین که بر از ضرورت باشه چقدر تخم سویابین کار است؟ About 2,000 metric ton of seed is needed, and Mr. Rajikail should work very hard to produce more seed, to supply seed. 50,000 خب گپ واقعیت است که فابریکه از او شروع شد 50,000 تن سویابین ضرورت میشه و به خاطر از 2,000 تن تخم کار است. و این شب قاهر دیگه باید زیاد تلاش کنه که تخم زیاد باید تولید کنه. So how much land is necessary? این حال فکر کنید چقدر زمین بر از این ضرورت است که 50,000 تن سویابین و 2,000 تن تخمش تولید شد. 1.5 million GDPs of land is necessary to produce 50,000 metric ton. 1.5 میلیون جرب زمین ضرورت است که 50,000 تن سویابین تولید شد. So we will not grow corn, we will grow soybean. Yeah. شما با ما میته ما خودم کود میخریم. جواری میکنیم کودش چیزش برابر بده از هر چی که دوگی میشه. Just please supply fertilizer. Yeah. So that 1.5 billion GDPs, which is also what is that? The 300,000 hectare of land is necessary. So I like to ask you to produce more soybean because of your
effort so far, many people are now they know benefits of soy. So more farmers are growing. Also many businessmen also want to make a good business out of soybean because you have produced soybean. حال تقاضای ما از شما همین است که سویابین زیاد بکارن، همین که مردم که تشویق دهقانا تشویق شده که سویابین بکاره، اما در پولی ازی بسیار تاجراست تشویق شدن که فابریکای سویابین جور کنن، سویابین کشت کنن، زیاد بسازن که فابریکان چالش بین. So I'd like to congratulate you for your success, which is helping the country to eradicate malnutrition, as well as the developing economy of the country. و میخوایم میره برای شما تبریکی و تا مبارکی بگویم که این موفقیت است برای شما که سویابین کشت کردین، برای علاوه که به خاطر از بین بردن سوی تغذیه در افغانستان شما در حقیقت خدمت کردین، به خاطر رشد اقتصاد هم کار کردین. So would you grow more soybean for the country? میگه حاضر هستین که دیگه هم سویابین زیادتر بکارین به خاطر ملک، به خاطر مردم؟ صدای بلند دیگه هم یک صدا. Yes, we are ready. We are ready. Okay. از این مردم دیاقین هم خود چند نفر در کوریا باید رای کنید دیگه سال که مردم برادر رو ببینه که چه رقم میکارن ایره بگو. So it's good you came to our village, so we request to send some farmers to Korea to see how people grow soybean and to know more about soybean. Sure. When opportunity comes, we'll do that. This Haji Khair can show you better way how to grow soybean, but also going outside to see how others are doing. That's also important. So we will, consider your request. این بسیار پیشنهاد خوب است. ایران ما سرش غور میکنیم و هر فرصتی که بیاید ما این کار میکنیم. آقای صاحب قاهر رفته کوریا می بدرفتن هم تجربه کوریا خود میشم شما شریک کنن، اما ما این کار هم میبینیم فرصت باشه. Yeah. So I'd like to end the session by celebrating together. Because they succeeded, now country will be benefited. So for that achievement, I like to propose a 짝짝짝. و ما میخوایم که در آخر بگویم که به خاطر یک موفقیت هستی، بیاین این موفقیت خود تجلیل کنیم و تبریکی بگویم بر کلگی و یک چک کنیم به خاطر این موفقیت. Yeah, we did a good job. تشکر. Yeah, thank you very much. Because he's filming, he should walk together with you. Yeah. Yeah? Oh, okay. Yeah. Yeah. Yeah, you can go with. Yeah, let him slow down. So stop there. Stop. Yeah. So when camera is ready, okay. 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 Yes. Yeah. This one? This one? Yeah. Okay. So this is a one jirip? How much? More than one jirip? So what do you think they are doing? Are they growing okay now? Or? Sure, Dr. Khan, for the broadcast it is very good because mostly they cultivated broadcast. They are satisfied from the broadcast than the rice bed because they mention after the wheat harvest. I see. Yeah. If we go to there, here is the soybean. Okay. Today he want to irrigate it. Yeah. So this is growing very healthy. Yeah, this is now looks very nice, but you So know, this is the green. this is which variety is that? This is 20,400. Yeah. So now the flower is gone and for now pod is parting. forming. Yeah, this is parting. Looks like it's growing very healthy. Healthy because
This is the variety, no mixing, you know, looks all Yeah. of them. This Yeah, is right. Very Yeah. nice. So I like to congratulate him for successfully growing soybean. مگه تبریک باشه خیلی خوب کش کردی سایبین خیلی خوب اومده. Yeah, congratulations. This is the person as his picture is our manuals because after the cover of the Oh, manuals, yes. he is that Yeah, farmer. he looks familiar. گفته So how many years he چند has سال been میشه growing? کشت میکنی سر؟ از وقتی که اومدم من کشت میکنم همه ساله Around 10 years. Around 10 years. Yes. Wow, 10 years. Yes. Thank you. So because we have this kind of farmers, Yeah. now other provinces, they are growing. Yeah. میگم Very مثل تو good. ما در دیگه ولایت ها هم داریم Yeah. خوب سایبین کشت میکنن Yeah. حاصل خوب تر میگیرن. Yeah. Okay. So how about our agronomist? Okay. So you like take taking out pictures? you take out sunglasses. Okay. Sunglasses, the picture. Yeah. Okay. So I'd like to make one quick comment. What is his name? نامت کوکو چی هست؟ نام عبدالنبی حاجی عبدالنبی عبدالنبی حاجی عبدالنبی. Haji Abdullabi. Yeah. Now I like to talk about this farmer, Haji Abdullabi. Yeah. Yeah, come in here. They all come in here. Yeah. همینجا نزدیک بیایید میسم که Yeah. Yeah. In front of all of you, I like to make one comment. حالا من میگه در مقابل شما به یک نظر دارم یک گپ دارم که شما Yeah. در ارتباط یه حاجی صاحب غلام نبی This farmer, Haji Abdul Rabi, نبی has been growing soybean for already 10 years. میگه یه حاجی صاحب عبدالنبی بیشتر از 10 سال است که سویبین کشت میکنه اینجا And now, when I look at this soybean field, this is a very healthy soybean growing. و اولی که من اومده مزرعه حاجی صاحب میبینم بسیار یک مزرعه خوب و مزرعه با قوت هستن Yeah. So because of his success, his continual effort to grow soybean, other province farmers also see this kind of a result, and they also join to grow soybean. همین رقم که حاجی صاحب مزرعه بسیار خوب داره مزرعه که و سالهای سال کاشت سویبین خوب تولید کرده با دیدن از این مزرعه حاجی صاحب دیگه ولایت ها هم دهقانای علاقه‌مند به این شده که سایبین زیاد کشت بکنه چون عکس حاجی صاحب همین مزرعه در بروشور و در چی ما هست در منوال که توضیح میکنه برای شما So you are all best farmers, کل شما دهقانای بسیار خوب هستین but because of this best farmer, Mr. Rabi, now we can think about growing 50,000, producing 50,000 metric tons of soybean within next few years. میگه که شما کلتون دهقانای عالی هستین سایبین کارهای خوبی هستین ولی با اون با دیدن مزرعه حاجی صاحب عبدالنبی میگه ما امیدوار به این هستیم که 50,000 متریک تن از سالهای بسیار نزدیک بتونیم تولید بکنیم. Yeah, I like to see his children who have been eating soy dishes like soy naan and soy korma, how healthy they are. But I like to also congratulate him to make his family members all very healthy and children not becoming sick. And sometimes when children are sick, they do not survive. میگه حالا من خوش هستم که یک دفعه بچهای حاجی صاحب هم ببینم که صاحبین سالهای سال حاجی صاحب کاشته و در خانه استفاده کرده که ببینم اولادایشان چه رقم صحی صحتمند هستند. These are big children. But how about his grandchild then? Grandchildren. These are grandchildren? Growing. Okay. Very good. Do you like eat soy korma? Ask him. قرمه صاحبین میخورید؟ از همین میخورم Yeah. So continue to eat soy korma, soy naan,
So you can have a big muscle. Huh? You're gonna be a big man. Huh? میگه که خرمه گپایش بخوری نانش بخوری خرمهش بخوری باز تو عضلات تولید میکنه و یک آدم قوی و تو یک اکسپورتمن میای. یه پالیش که گیر میکنن پالیش He also Dr. Kwan eating the Yeah. parts of soybean. Oh the yeah, fresh parts. yes. Yeah, Edamame. Early in Edamame. the morning when I asked him, what is this, he mentioned it is soybean. Now if you ask him, he mentioned this is soybean. Small children Yeah. they do, yeah. Now even grandchildren they know. Yeah, yeah. Okay. So I am very happy to be here to see how Afghan farmers are growing soybean. And over the many years, like 10 years for him, they have developed more skills to grow soybean even better, yielding very high production. So again, I like to show my respect to Afghan farmers who are very creative, but also very hardworking and producing good result, although they are doing everything by hand. می باعث همین زحمات شماست که سایبین ما امروز به این نتیجه میبینیم. امیدوار هستم که زیاد شده برای آینده ما نتیجه خوبتر بگیریم که به خاطر رشد اطفال شما و فامیلای شما اگر صحتمند تخمی شد. کم بود میگم کل را میکشم تخمش اینا من قجوره گرفته کشتیم مگه زیاد نبود همین تخم جواری اصولی نه یعنی می سه طوره که ما در جمع می زمین مگم تخم You من mentioned if I قبول receive a lot of amount of soybean seed, then I will cultivate it the other land as well for the Okay. soybeans. Yeah, we needed that soybean production. ما ضرورت داریم که تا بتانیم حاصل زیادتر تولید کنیم خود تو را مثل طور نفرات ضرورت داریم تا تولید بالا بره. Just for your information, the government decided to feed soybean to government employees from next year. So we need more soybean to support government employees. میگه یک چیز خیلی مهم و خوبی است که دولت به خاطری که در اردو یا در دیگه بخشای خود در نان از او اضافه کرده سایبین ما به سال بعدی سایبین زیادتر ضرورت داریم تا تولید بالاتر Yeah. به این معلومات من 105 سنم تحویل کردم یا اصلا بالا Ask him whether he likes this green pod. چرا میگیره دوست داری را خورده میری بچیم میگی فایده داره. Yeah. So we first train the farmers to produce a soybean, yellow soybean, and then eating yellow soybean. We didn't teach eating green soybean. Now, because they are very creative and clever, now they also learned how to enjoy green soybean. When we go to Japanese restaurant, this edamame, this green soybean is served as the appetizer. Now we have plenty of appetizer in this field. You don't have to go to Japanese restaurant. Can you translate? میگه که ما شما رو درس داده بودیم که شما سایبین زرد تولید بکنین و سایبین زرد دانش استفاده بکنین. و شما مردم بسیار مردمای خوب با استعداد هستین که فهمیدین که می پلی تازه‌ای هم بسیار مزه‌دار است، فایده داره و استفاده میکنین. یه چیزی هست که در هتل‌های ژاپنیا که برین در اونجا میبینین که می پلی‌های زیر تازه پخته میکنه و او چی است برای مهمانا صرف چی میکنه به مصرف میرسونه. دیگه شما بسیار با چی هستین و ما ضرورت داریم که سایبین زیاد بکاریم تا اینکه هم تازه استفاده بکنیم و هم دانش. Next time we will bring Korean the soy kimchi expert. How to produce Korean kimchi, not from Chinese cabbage, but from this leaf, and that is also very delicious kimchi in Korea. ما دفعه دیگه تلاش میکنیم که یک متخصصی که کیمچی یک قسم چی است رقم ترشی است ترشی واری است که از او از برگ سویابین جور میکنه او رو بیاریم که برای شما یاد بده که چی رقم از امو ترشی یعنی ما و شما ترشی های مختلف داریم خب ترشی سویابین هم داشته باشیم که از شما جور بکنیم. We will distribute the recipe. ما باز منوهای زور برای شما توضیح میکنیم. Yeah, and I will make sure our agronomist they are distributing that recipe so you can enjoy when this is still green. میگم ما با کارمندای خود با اگرونومیستای خود رو یاد میتونم توضیح میکنم که اونا باز برای شما به توضیح بکنه و یاد بده که
چطور مثلا که چای خوب دور میکنه از سویابین از برگ سبز از استفاده بکنه. Yeah. So I like to end this session as this very hot. Yeah, very hot. But again, I like to congratulate the Afghan farmers. Yeah. For producing high yield soybean. و ما برای شما تبریکی میتونم که شما دهقانای افغانستان میتونین بسیار خوب سویابین از فیوای زمین خود بگیرین. He says that from 1 drip of land I produce over 800 kg from this in this village. Yeah. He, last year he sold around around 800 kg from 1 drip of land to Hojokhaya factories. Right. I'm very surprised and I'm very happy to be surprised that although he's doing everything by hand, American yield 600 kg per drip, he already passed American yield doing everything by mechanically. میگه ما بسیار خوشحال هستم که این رقم متعجب شدم که شما اونی که تمام کارتان توسط دست است، ماشین ندارین، دیگه ندارین، شما از دهقانای آمریکا که با تمام ماشینالات کار میکنه، مکانیزه شده، اونجا از یک جریب 600 کیلو میگیره، ولی شما از یک جریب 800 کیلو میگیرین. این برای ما بسیار تعجب است و ما خوشحال هستیم که رقم متعجب شدم. Yeah. If we grow like this, high yield soybean, then our mission and vision to defeat protein energy malnutrition can be achieved sooner than later. میگه اگر شما میرقم با حاصل زیاد از سویابین تولید بکنین، کشت بکنین، درسته مثل که حاجی صاحب کاشته، حاصل زیاد تولید بکنین، پس ما میتونیم که هدف اصلی را که داره محو سوی تغذیه در افغانستان است، خیلی زودتر از چیزی را که ما پلان کردیم به او هدف برسیم و سوی تغذیه در افغانستان از بین ببریم. So please continue your excellent work in producing high yield soybean. میگه دیگه لطفاً شما ادامه بدین به می تولید حاصل زیاد سویابین خود تا ما بتونیم به هدف برسیم. Yeah, you need the soybean, but country need soybean to defeat سویابینتان ضرورت دارین، ولی ملت وطن به این سویابین ضرورت دارد تا سوی تغذیه در کل جای افغانستان از بین بره، نه در قریه شما. So you will make a significant contribution to the country by helping stunted children growing again, strong, and then working hard, studying hard, so they can fulfill their dream. و خودت یک اساسی کمک برای مردم افغانستان، برای وطن، برای کشور افغانستان میکنی، برای کسایی که طفلایی که زیر قد هستن، کم قدشون پخش است، استاد شده نمیتونه و شما تو با تولید سویابین میتونی برای اونا کمک بکنی که اونا تغذیه سالم شوه و صحتمند بار بیاید. So can we give him our respect and congratulations by giving chak. مثل که ما شما از حاجی صاحب چه کنیم، تشکری بکنیم با چک. Yeah. Congratulations. Yeah, you're doing. Okay, thank you very much. تشکر بسیار زیاد از شما. Overcome in the future? Yeah. I see. What do you think you need to do to overcome this in the future? Yeah, that's a very difficult question, but let me try. It's a political question. Yeah, give me a goal, then I can answer. Talking here. Today? Yeah. I'm very honored to share this information with you. When I first came, 2003, people didn't know about soybean, and then we had to go to very dangerous villages where active fightings are happening. But thanks to the dedication of our agronomists, they visited many villages so that they can produce soybean and then eradicate malnutrition from the family. Many people told us it's too dangerous to do anything in this country. So we could have stopped, but we didn't stop because we want to help those people who are having stunted children and weak children who do not live. And then Afghanistan has the highest mortality rate in the whole world of these children under 5. So we could not forget them. So our agronomists risked their lives to go.
So now social social atmosphere in Afghanistan is still very dangerous, and security of the country is very poor. However, it did not, that kind of adverse situation did not stop our desire to bring more poor farmers to get benefit from growing soybean. So now this question comes after putting so many $billions of money to this country. Is the people's life better? I heard many negative answers. No. Maybe some rich people became richer, but poor people still remain poor. However, our contribution to the country is that because of our dedicated members who wanted to defeat the malnutrition among poor people, we have progressed strong now in all 34 provinces, maybe except one or two very dangerous provinces. Farmers are growing soybean like that and enjoy eating soybean at home. So in the future, we hope that by building more factories and more economy can develop regionally, and that will bring peace to the society, and there will be a better environment for all the people in this area live in. That is what we are hoping, and we will try our best to bring economy through our program. Thank you very much. Do you agree with me? Yeah. What is number 3? Are you okay, gentlemen? Yes, sir. NEI's future plans for Afghanistan will gradually be lifted, and Afghans will be able to become independent. Please tell us about the achievements of NEI so far and the future direction from that point of view. NEI's future plans for Afghanistan will gradually be lifted, and Afghans will be able to become independent. It is. Yeah. Please tell us about the achievements of NEI so far and the future direction from that point of view. Yeah. Are you ready? Yeah. Before I answer this question, what NEI can do for the future of Afghanistan when Afghanistan is becoming more independent because no free money is flowing in to this country. Before I answer that, I'd like to ask each member, and they mention about name and then the function, what you have. Starting from Ahmadi. Look at that, yeah. My name is Abdul Nasser Ahmadi. I'm as an agronomist with the ENI more than 5 years, and I travel different provinces to reach to the poor farmers and support them. Little bit louder because you don't have a mic. Yeah. Yeah. No problem. Okay. Again? Yeah. A little bit louder, otherwise it's not recorded. Yeah. My name is Abdul Nasser Ahmadi. I'm working more than 5 years with the ENI as agronomist. I have traveled in different provinces for the support the poor farmers of Afghanistan to we support them to how can eradicate malnutrition. So as our people is needy, therefore thanks from ENI to support them.
I'm very happy to introduce my NEI group first before I talk about how this country has been changed since we introduced soybean in 2003. We have agronomists to my right. They have traveled all over the country and many dangerous villages, but they went there because their effort will help many poor farmers and poor families suffering from malnutrition. They can overcome by growing protein-rich soybean. And also we have other people. We have built 10 factories, so we have engineers on my left. And when farmers grow soybean and consume soybean at home, and still some left at home, then we need to have a market. And then factory can be a good market for the soybean. So what we have achieved is not just one person, but it's a group effort. Not just an agronomist, but also somebody should procure fertilizers. Somebody also do accounting. Somebody also promoting soy nutrition to the general public so they understand and then start consuming soybean. So that's what we have been doing. And going back to your original question, when I came to this country in 2003, nobody knew about soybean. So it took many years before farmers can feel comfortable and then joining soybean production. So now, after 16 years of our work, together with our village leader partners and then farmers, we have more than 120,000 farmers growing in this country, in all over the country in 34 provinces. So we are very happy about to hear from farmers. They are growing soybean well, like this field, and their children became healthy. That is a single most important objective we like to see happening in this country. And thanks to hard work of our agronomists and all other members of NEI, we have achieved that status, and it is also well recognized by the country, by the governmental leaders and private sector leaders. So again, we are very happy to see the outcome of our hard work over the last 16 years, affecting people positively, helping people who need nutrition so that their children can grow strong to prepare their future by working hard and studying harder. Thank you. Cut. چی است؟ بس دیگه خودش صدای خودش میاد. صحیح سم قدر همه تو بگم صحیح My name is Abdul Nasser Ahmadi. I'm working with the NEI more than 5 years as agronomist, and I have traveled around over all the country to support the farmers as those family which they are suffer from the malnutrition. Therefore, NEI support them to how can eradicate the malnutrition. Thank you. This Hidayat in charge of agriculture program, working for NEI more than around 10 years. I'm here to support the Afghan farmers who are suffering from malnutrition. The main issue which we have in Afghanistan is the malnutrition. If we nourish well the people, then everything will be supported well, and our country will, the rebuilding will be accelerated. Thank you. Change the place. Change the place. نه جای تغییر نده. فقط مایک میگیریم. Just to change the mic.
ما گفتیم سپاس بگیرش نه آجی سنبیار کنم باید فقط ببین تو بگیرش تفت تماسا کاشته بزنم که لاین قطع نکنه. You are the host. They all came to help you. Dr. Kwan, yeah. I'm Ahmad Walid Roshan, and I started working as a health and nutrition program manager with NEI as a medical doctor. I'm happy working with people and telling them about health benefits of soybean. And I'm really waiting to see Afghanistan without malnutrition, without stunting, and without protein energy malnutrition. And I'm really happy now to manage NEI Afghanistan. Thank you very much. You did say program director, which is a very important title. Huh? You are so humble. دی طرف یعنی که بزنم از بیتون مشکل حل میشه. خب I just want to make sure you guys recognize. Oh, this is too hot. Bale. My name is Shpon, security coordinator in the NEI office. I am coming for saving the people, NEI people. Thank you. Okay, my name is Marai Ahmadi. I working 15 years the NEI. I built 10 factory for processing the soybean, different factory. Thanks to NEI is coming to Afghanistan, is help to us, Afghan people. Thank you. Now coming back to me, then سوال سیوم از دکتر کوان مانده. یک تصویر تو میگیرم یک. Yeah, just a photo. Look at this. yeah. We as a NEI have done something very significant for the country in defeating malnutrition in a self-sustainable way. When NEI first came to this country, we came with this kind of a concept of help. True help is not just giving what they want all the time, but help them in such a way that they can stand with their own 2 feet, so they do not need any more help from outside, because they can solve the problem by themselves. And thanks to the hard work of our group of people standing beside me, as they love the country, as they love the people, and also they are very sympathetic to the suffering people, they even risked their lives to go to very remote villages to introduce soybean farming to the poor farmers. Now, we have a very stable seed production sector. So we no longer importing soybean seed from the United States. And we have more than 120,000 farmers in all 34 provinces who are growing soybean. And we have 10 factories, soy factories, which can process soybean into soy flour, soy oil, and vegetable meat, and tofu, etc., etc. And now we also have established a major market. His Excellency President Ghani has signed a decree that soy dishes can be now served in the government menu, government meal plans. So that created the instant market, and we are talking about how soon we can produce more soybean from 2,000 ton to 5,000 ton next year, and 10,000 ton the following year. So now we have this infrastructure,
that Afghans can now take over, and then they are working for Afghans, by Afghans, to achieve the end goal of defeating malnutrition by producing and consuming 300,000 tons of soybean in this country, which translated to 100,000 tons of good quality observable protein, which is lacking now. Therefore, so many women and children are dying due to protein energy malnutrition. So this is the future we are seeing, and this is the future contribution NEI. We started, we brought the capacity, and now they can proudly take over and meet and then achieve the goal of a national goal of defeating malnutrition by themselves. So these are very proud people. We have many employees. One time we have more than 100 dedicated employees. So future of Afghanistan, when it comes to helping the people to overcome malnutrition related tragedy, like children not growing, children underweight, children having very poor immune system. So when they're sick, sometimes they do not survive. This Afghanistan will be finished by the work of our talented people who love the country, who love the people. Yes, you do. Thank you. Thank you. Is it correct, Yes, gentlemen? yes, thank you very much, Dr. Kwan. Yeah. Thank you. It is. سویابین در افغانستان از سال 2006 به این طرف توسط دیاپانا در 34 ولایت افغانستان کشت میشه. سویابین دارای پروتئین زیاد قابل هضم بوده که منبع خوبی برای پروتئین برای لحاظ اقتصادی است برای دهقانا. در 34 ولایت افغانستان سویابین تحقق بسیار خوب داشته و امروز ورایتی‌های مختلف سویابین در افغانستان برای دسترس دهقانا قرار گرفته و تولید تخم بذری سویابین هم در افغانستان از لحاظ تولید محلی خودکفا شده. توسط شرکت تولید تخم بذری افغانستان تولید میشه و ضرورت و نیاز برای وارد کردن تخم بذری سویابین از کشورهای بیرونی ما نداریم. سالانه حدود 5000 تا 7000 6000 تن سویابین در افغانستان تولید میشه در 34 ولایت افغانستان و فابریک‌های مختلف پروسس سویابین که در افغانستان ایجاد شده اینا پروسس میکنه با پروداکت‌ها و محصولات مختلف و همچنین دیاقین در خانه و شکل محلی از اون استفاده میکنه. تشکر. سیاقم بابا. چی انگیزه باعث شد شما سویابین کاشت کنید؟ بسم الله الرحمن الرحیم. نبات سویابین یک نبات نو پروتئینی است. وقتی که ما آشنایی با نبات پیدا کردیم که یک نبات پروتئینی است، به خاطر که طبقه دهقان یک طبقه فقیر هستند، غریب هستند، دسترسی به غذاهای پروتئینی ندارند، به او خاطر ما این نبات کشت کردیم که در خدمت تمام دهقانا قرار بگیره تا فامیلای دهقانی هم از پروتئین استفاده بکنند. چقدر وقت میشه که شما سویابین کشت میکنید؟ تقریبا 14 سال شد که ما سویابین کشت میکنیم. نسبت به 14 سال پیش و تا حال کشتان بهتر شده، حاصلاتتان فرق داره؟ سال به سال کشت ما بیشتر شده میره، حاصلات بهتر شده میره و طریق کشت ما استفاده از تکنولوژی جدید صورت میگیره. دلیل عمده از چی است که حاصلاتتان بالا آمده و مؤسسه NEI چی کمک آوردتان کرد؟ مؤسسه NEI در بخش کارهای فنی و مسلکیش مامورین زراعتش که ما همکاری بوده، ترنینگ ها به ما دادن و همچنان بازار مارکت ما قبلا همی دفتر بود ما به میان میفروختیم. حالا فعلا خود ما بازار مارکت پیدا کردیم، نانوایی ها، کلچه‌پزی ها، هتل ها از ما را خریداری میکنند، در مینوی غذایی خود داخل میکنند. چقدر راضی هستین از حاصلاتتان نسبت به دیگر؟ از این راضی هستیم، حاصل خوبم میته، نبات خوبم است، اما با مقایسه با ماش و نخود و لوبیا مقایسه کردن نمیشه، چرا با قیمتشان در بازار بلندتر است از سویابین کده. تشکر، زنده باشید.
بیشتر از اون میگم. اما تو پیش بیا ما این طرف بخواد. خیلی ساده هیچ خلاصی شده است. بیا ما میتونیم که بیشتر گپایش چه قدم بزنیم ببینیم معلوم چون که برو اون از او آخر از قسمت اموچی برو اون تو داخل شده بود. نه خودت نه ماما خودت نه ماما. کار دکو اموجا برای چی فکر مثلا انگیزه بیا این طرف بیا کشت سویابین چی فکر داشتی که سویابین که چه وقت گرفتی مثلا دیگه از وقت شروع به خاطر چیز پیش بیا ماما. تو باز میگی که سویابین به خاطر که قوی بود دومی که از وقت کش تا بالا چه امو جوالش خودت هم دیگان اول ما صحیح نمیفهمیدیم اونم جوست کار کو یگان خشاوت اول کش کارش نمیفهمیدیم حالا فهمیدیم حالا اصلا ما زیادتر شد سمی است که مثلا درباره کمک اینیا و دکتر کون است اینیا میگه که قدمای کار کن مصروف کارت باش برو سو میشه بگی که چی فکرت آمد چه انگیزه شد که شما سویابین کشت کنید ما به خاطر که بسیار نبات قوی است آوی از پروتئین است به خاطر از این ما کشت کردیم دیگه سویابین ما به خاطر از این کشت کردیم خیلی مقوی است غذای خوب است 40% پروتئین داره به خاطر کشت کردیم میشه از بگی چقدر وقت میشه شما سویابین کشت میکنین از وقت شروع کشت سویابین تا فعلا چقدر تغییرات آمده تقریبا 10 سال شد 9 سال شما کشت میکنیم و از سابق تا سابق در یک جریب 300 کیلو میوه داشتیم مال تا 700 800 کیلو میوه داریم و هر سال برای ما تجربه شده رفت که ما وقت مناسب شه که در چه وقت کشت بکنیم و در چه وقت چه رقم زمین واتر بسازیم و یعنی گپایش و چه وقت دروش و وقت دروش یعنی گپایش موضوع کلش برای ما چیز شده میشه درباره کمک دفتر اینیا بگی مثلا کمک ها کرده همین دکتر کون دکتر استیون کون چقدر مثلا با شما همکاری کرده راهنمایی کرده برای ما خیلی کمک کرده تخم سویابین میتن کود سویابین و آموزش برای ما داده تریشال داده تراکتور به انجام کمک کرده خود دکتر کون مثلا چقدر چند بار اینجا آمده همراه یقین بوده چندی بار است که میایم و کتمو گپ میزنیم خب میشه از باره انجمن بگین که چقدر اعضا داره اینا انجمن ماشینالات از زیر شما چطور استفاده میکنین مفید بودن نبودن مفید بوده ولی تقریبا 400 نفر عضو داره دیگه ماشینالاتش در مثال در جبل سرای در باگرام در چیز در جای در نمایندگی هست و هر دقیقه میتونه که مثال اونجا خودم مراجعه کنه که من سویابین کشتم این تریشل کار دارم باز ما میتونیم که این تریشل ببر این تراکتور تریشل میبرن استفاده میکنه و پس میارنش تشکر از شما کاکا میشه بگی درباره ای که تو انگیزه تو به خاطر کشت سویابین و فکر تو با کشت سویابین چی بود و چی است مثلا چرا سویابین من میخواستم که به سویابین بکارم از پیشین وفات بگیرم نه گرفتیم تا بالا پیش که میکشتیم یک 200 کیلو 300 کیلو میگرفت تا چیز حالا میگیریم زیادت بکنه از وقت شروع تا فعلا چطور بهتر شده مثلا فایده گرفتی چرا مثلا از وقت ما وقت میگرفتم بسیار کم حالا زیاد میگیرم این حال سویابین ما فهمیدیم که چه رقم بکاریم میکشتیم این میبینی که چه رقم از سویابین خوبتر است نه تاثیرش چی است که مثلا زیاد میگیری تاثیرش از این که فهمیدیم که کشت که چه رقم کشت کنیم نه خیشاوش تو شود چه رقم کشت کنیم با وقتش کشته شود میشه درباره کمک دفتر اینیای و دکتر کون خو این میته کوت هم میته با ما تخمم همین رو میته دیگه چی کمک ها کردن مثلا دیگه کمک ها خوشون ندیدیم کمک شو قدر نمی کمک های این که کوت و سوچی هم میته برام تخم آموزش شدیدی من آموزش می نفرش می آموزش میته برام کاکا جان سلام علیکم. سلام علیکم. خوش آمدید. بخیر بخیر آمدید. صحت شما خوب است؟ بخیر. ما یک چند سوال داریم در مورد کشت سویابین در روی سویابین اگر اجازه شما باشه سوال کنیم. تشکر. میشه خودم معرفی کنید؟ من محمد قاسم هستم از ولایت کاپیسا از سیدو. بسیار خوب. لطفاً بگویید که شما چطور تشویق شدین تا سویابین کشت کنید؟ با ما
کوان آمد تمی سایبین تخمش به ما داد گفت کشت کنید حاصل برداشتیم این سال دوم سال از ما میکاریم از این خوب کشت به دست آوردیم خرچ ما را کشید اولادای ما ماند خوب صحیح صحت است خوراک ما از این میارد میکنیم میخوریم هم بگند ما در خود مورد دفتر اینیای اگر صحبت کنین و در مورد خود دکتر کوان که شما چی کمکایی کرد چی برای با ما این تخمش داد کتش داد یعنی می کمک کرد کشت کردیم یعنی هم تخم داد کود آه شما را ترینینگ هم داد کت تخم کت کلش داد بله در مورد اجزا هم ترینینگ داد که شما سویبین کشت کنین و در مورد اجزا و پخت و پزش هم یک چیزی باتان بله آم پخت پس اونا گفت دارتان گد کنید یکان قطختان هرچی بود یک مش پارتی اونا دو استفاده میکنیم شما چی توقعی دارین شما که امسال یعنی در سال 2019 سویبین کشت کردین درو کردین اونا شما درو میکنین بقید شما چی توقعی دارین در آینده؟ ما توقع داریم که این کشت کنیم این مصابینت همی روزمره ما را روزگار ما را خوب کنه یعنی شما باید هم از لحاظ اقتصادی بله خوراک باید بخورین خوراک میخوریم ما اقتصاد هم فروشی هم میکنیم شما ایتا اگر کدام خیالی داشته باشین یا مثلا کدام مفکوری داشته باشین کدام توقع یا کدام امیدی داشته باشین ما توقع ما از این میست که ما دیقان خوب شویم بعد از این حاصل زیاد خوب بدت بریم یعنی شما میخواین که یک دیقان کلان شوید بله دیقان کلان زیاد خدمت کنید همین سیابین از لحاظ اقتصادی که شما کدام کمکی کنه یا نه؟ کمک از حال مجبوری میفروشیم 100 روپیه میخرند 300 با ما بسیار مفید شده یعنی شما کمک داد لحاظ بله کمک شده چطور است اولادایتان صحت یا خوب است؟ خوب است فضل خدا ام اولادای ما صحت است خود ما فضل خدا صحت است مگه این سفید هم است میگم میخوریم صحت است تشکر یک جهان تشکر خیر ما با امید افغانستان سرتاسری افغانستان آباد آرام باشیم بخیر بسم الله الرحمن الرحیم اسم محمد قایم ولد محمد قاسم از مرکز ولایت کاپیسا یک دهقان سویابین شما بگوین که پیش از سویابین از کشت سویابین چی رقم زندگی داشتین و حال فعلا چی رقم زندگی داشتین؟ سابق در زندگی خوبی نبودیم و حالا هستیم چون که سویابین خیلی کشت خوبی است شما چی توقعی دارین چی خیالی دارین که مثلا در آینده چطور یک زندگی داشته باشین از چی جور شود یک زندگی داشته باشیم که زندگی خوبی باشد و پیسه دار باشیم یعنی تجارت کنیم و از تجارت ما یک چیزی به دست بیاوریم بسیار خوب خودت از این کشت سویابین که پدرجانت کشت میکنه یا درو میکنه در خانه باز پخته میکنه خودت خوراک سویابین خوش داری از این میخوری؟ بله زیاد میخوری یا کم؟ زیاد بسیار تشکر خیر زنده باش Okay, thank you so much from Mr. Muhammad Qasim, the farmer of soybean in Kapisa province, also from Maulana Muhammad Maruf, the chief of soybean association in Kapisa province. Thank you so much for all this hospitality. They all prepared the soybean food for us. Now I'm asking to explain all this food, how they prepared and what's the importance of soybean food. Thank you. خب مولانا سے محترم بازم تشکر میکنیم از مهمان نوازی شما کاکا قسیم از شما هم تشکر میکنیم از شما هم ای که شما غذای سویابین با ما تهیه کردین خیلی خوش هستیم و تشکر میکنیم اگر امکانش باشه همین با ما تشریح کنیم که
چی چیزایی هست و فایده از این چیز تا کلگی بفهمه که غذای سویابین چقدر فایده داره و چقدر مهم است. بسم الله الرحمن الرحیم. به اجازه دوستا، اولی که سویابین در زمانی که برای ما درس داده شد و سمینار داده شد که سویابین پروتین از غنیترین نباتی است که پروتین در اون نهفته است، ما به نسبت به مو علاقمندی پیدا کردیم که ما بتانیم از سویابین استفاده کنیم به عوض گوشت و تا پروتین خود ما و اطفال ما تکمیل شود. که در جریان درس ها ما از همه چیزایش معلومات پیدا کردیم، از مفادی که ای برای پوکی و استخوان و چی گپا داره. در این ارتباطات کاملا معلومات پیدا کردیم. باز حالا میم سر ازی که ما از سویابین چی چیزایی درست کردیم. اول امور که میبینی اینی قرمهش هست، سوی قرمه دانش معلوم میشه در بین لوبیا مخلوط کرده پخته میشه که خود لوبیا را بسیار شیرین میسازه که مزه لوبیا را تغییر میده، بسیار خوشمزه شیرین تر میسازش. در ضمنش اینی هم یک طریقی است که ما در سر برنج پاش میتیمش، سویا پلو که جور میکنن. این میشه که تنام خورده شوه، مثل شورنخوت وره یا کسایی که مثل چیز میگیرن استفاده میکنن از این بریانی استفاده میکنن. اوی به او سیستمش هست که کسی بریانی از استفاده میکنه، کسی که سویا پلو درست میکنه از او سویا پلو درست میکنیم. اینی هم لوله کبابایی است که از سویابین درست کردیم. این طریقی پختنش هم براتان بگویم که خوب است. در هر زمان در تلویزیون ها ما میبینیم که آشپزی ها را تشریح میکنن، میگن مثلا 1 کیلو گوشت مرغ یا 1 کیلو گوشت گاو یا گوسفند طریقه آشپزی را نشان میدن. به نظر شخصی من اونمو طریقه آشپزی طریقه معقول نیست که در تلویزیون های ما میگن. طریقه معقولش اونمو است که از چیزی که در دسترس دیاقین مردم ضعیف و مردمی که طبقه پایینی مملکت است چیزی باشه که توان ازی بکشه. مثلا ما سویابین عمل در خانه ما نخت سویابین تیار داریم. از امی سویابین ببینی از نگاه اقتصادی ما اگر امی کوفته را اگر از گوشت جور میکردیم نه، ما باید میرفتیم 1 چارک گوشت میخریدیم یا 2 کیلو گوشت میخریدیم، او را میآوردم اینجا کوفته درست میکردن. از نگاه پروتینش امو گوشت امو پروتین داره، سویای ما شما این شکل امو پروتین داره. یعنی ببینیم ما این وقتی که از این کباب درست میکنیم کوفته درست میکنیم، اولا طریقه چیست که ما خود سویابین جوش میدیم. اگر در تصمیم برای فردا پخته کردن باشه سویابین تر میکنیم، برای فردایی آماده میشه. یک کمی که انداختیش جوش دادیش، یک جوش که خورد این شکل چندانه از کچالو را هم جوش میتن. کچالو را با خود امی سویا از ماشین گوشت میکشن. وقتی که از ماشین گوشت کشیدن کمی پیاز کمی مرچ و گسنیچ چیزا را ضمیمه میکنن از ماشین میکشنش. وقتی که از ماشین کشیده شد در وقت این مثل که گوشت مشت میزنادم این شکلی را مشت میزنن تا مخلوط شود. وقتی که مخلوط شد یک کمی آرد کتیش ضمیمه میکنن. آرد که وقتی ضمیمه کردن یک کمی آرد کتیش باز 1-2 دانه از قدر ضرورتی که موجه است 2 دانه یا 3 دانه تخم به خاطر جمع کردنش تخم هم ضمیمه میکنن. اون خود از ایره اون در وقت کوفتهش آماده بر پخته کردن میشه. وقتی که در روغن مندازیش یک خوبی خاص هم داره که این خودش چیز روغنی است. این روغن هم زیاده برای خود نمیگیره، مصرف روغنش هم کم است و مزهش هم انشالله این خودتان باز میبینی که مزهش هم چه رقم است. این شکل در نانای ما در این نانا کمتر گد میکنیم به خاطر که این در چیز میبرن در
داش میبرن و داشمالا مقدر مهارت دی پخت پزی سویابین نمی داشته باشن که او را خوب درست نگاه کرده بتان، چون نانش دراز است استاد نمیشه. به او خاطر دی باز کمتر ما سویابین گد میکنیم. این در خانه که پخته میکنیم باز از ده هر 10 سیر 1 سیر از سویابین مندازیم در گندم خود، باز او را پخته میکنیم. هم برای اقتصاد ما وقتی که این را پخته میکنی خود این نان نرم است، فکر میکنی که نان روغنی پخته کردیم. صبح به ضرورت برای صبحانه نمیشه، خود این نان خودش نان روغنی است. هم از نگاه اقتصاد اون کمک ما میکنه، هم خود نان ما برای هر چقدر دیر میمانه، برای 1 روز 2 روز 3 روز خود این نان نرم میمانه دیگه. اینی چیزای طریقایی است که از سویابین ما استفاده میکنیم. این که این چیزایی است که ما خود ما جور میکنیم، از اختراع خود ما است. این که درس خواندیم را شاید شما معلومات داشته باشی، چیزای زیادی هم هست که قرمه سایبین و شیر و ماست و این گپایی که میشه ورد در جریان سمینار برای ما گفته، این اختراع خود ما مردم است. لطف کردیم. لطف کردیم. He actually told about the importance of soybean. Soybean is very important and full of protein. Most of our people, they are farmers, they are growing and cultivating the soybean. They are eating the soybean food. This is very tasty, very powerful for the body, for the health, for the brain, for the muscle, for the bone, also for the immunity. This is very tasty. All of them prepare it by themselves. He is very happy from this food. This is the soy palau. He explained well about this. This is the next soybean. This is the soy kurma. This is the soy kebab. Also a lot of other things they are preparing from soybean. They are very happy. Fortunately, most of the copies of people, they are eating in daily basis the soybean food because the soybean, they know the soybean is very good for their health. It's very important. Thank you so much. تشکر. لطف کنیم. بفرمایید. تشکر مولانا صاحب. همین 2,400,000 کیلوگرم چرا به چیز نسازیم؟ به کم میشه. خوش شود دیگه. کم میشه. شو تا چقدر؟ کلش هم قدر است؟ یک دو پاراگراف دیگه است. شروع. بسم الله الرحمن الرحیم. خوشحالم که در کنار ترویج و توسعه کشت سایر محصولات زراعتی در مورد سویابین نیز اقدام‌های مثمر برداشته شده و در حال حاضر سویابین در اکثر ولایت کشت و تولید می شود. خوشحالم که در بسم الله الرحمن الرحیم. خوشحالم که در کنار ترویج و توسعه کشت سایر محصولات زراعتی در مورد سویابین نیز اقدام‌های مثمر برداشته شده و در حال حاضر سویابین در اکثر ولایت کشت و تولید می شود. سیز؟ سیز. دو میشه. بلند بگویم؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خوشحالم که در کنار ترویج و توسعه کشت سایر محصولات زراعتی در مورد سویابین نیز اقدام‌های مثمر برداشته شده و در حال حاضر سویابین در اکثر ولایت کشت و تولید می شود. تنها طی سال گذشته بیش از 2,400,000 کیلوگرم سویابین در کشور تولید شده است. هیچ مشکل نداشت. بس فقط چی کنم یک جمله را بخونه تا نمی باشد با زور دیگه آخری را
انواع مختلف تخم بذری سویابین توسط وزارت زراعت در زونه‌های مختلف اقلیمی تست توافقی گردیده که در حال حاضر در حدود 7 نوع تخم بذری سویابین در زونه‌های مختلف اقلیمی زراعتی کشور تولید می‌گردد و افغانستان را از نظر تولید تخم بذری سویابین خودکفا ساخته و نیاز به تولید تخم سویابین از خارج کشور نمی‌باشد. بس در زنجیره ارزش سویابین بخش عمده آن پروسس سویابین می باشد که تاکنون 10 فابریکه پروسس سویابین در زونه‌های مختلف کشور اعمار و به کار آغاز نمودند. این فابریکات محصولات مختلف چون آرد سویابین، پروتئین سویا، روغن سویا و شیر سویا را تولید می کنند. در زنجیره ارزش سویابین بخش عمده آن پروسس سویابین می باشد که تاکنون 10 فابریکه پروسس سویابین در زونه‌های مختلف کشور اعمار و به کار آغاز نمودند. این فابریکات محصولات مختلف چون آرد سویا، پروتئین سویا، روغن سویا و شیر سویا را تولید می کند. آخری را بیار. بس قبل ما تلاش میکنیم نه تنها سویابین بلکه تمام محصولات زراعتی که در کشور حاصل خوب میدهد کشت و توسعه داده و سر میگیریم. ما تلاش میکنیم نه تنها سویابین بلکه تمام محصولات زراعتی که در کشور حاصل خوب میدهد کشت و توسعه داده شود و برای بازاریابیشان نیز گام‌های بیشتری بر خواهیم داشت. تشکر. اما را باز جور کن. Yeah, I'm very happy to meet you again today. Whenever we think about Afghanistan's soybean industry development, your name comes up on top because of your excellent leadership to bring this industry as a reality in this country. When we met with you and present you about the health benefits of soy nutrition, you understood already the benefits of soy, and then you are happy to hear that already soybeans are grown in this country. So you started giving strong the endorsement of our program so that we can work more effectively with the farmers and private sector and also government ministries with your endorsement. Soy nutrition is very beneficial to Afghan people, especially in reducing protein energy malnutrition. So because of your strong endorsement, although sometimes we had to cope with misunderstanding or unnecessary criticism, we overcame, and so we could work hard to bring the good result for the people and for the country. So for that, you will be remembered by all of us as the person in the country championing soy nutrition benefit so that Afghan people can be benefited from soy industry we have developed together. Thank you so much, Dr. Feroz, Minister. همکاری با افغانستان به خصوص وزارت شما همچنین سوال و دوم آیا سویابین یک غذای ضد یا برای سوی تغذی چقدر مفید است میشه از نظر صحی میشه کم تشریح همین سوال همیشه ما بخونم دولت افغانستان فعالیت‌های دادترکوان و دفتر اینیای را چگونه ارزیابی میکنند؟ این یک سوال است. خیلی باز مورد از اینکه شما صحبت کردین باز سوال دوم ما خدمت کنیم. در این مورد بگویم اول در این مورد بله دولت افغانستان and then international agency who are providing food aid to include soy, soybean and soy product. So now, because of your effort, producer decree
signed Mm. to include soybean. They are feeding soy kurma twice a week Mm. and are credited for You're that welcome. activity. Don't be shy, Minister. You did such a Thank you. important. Ba ci bugaim. Oh. On behalf of the government of Afghanistan, particularly on behalf of the Ministry of Public Health, I would like to, I am really thankful for the support that we received from NEI organization, particularly Mr. Kwan, for introducing the soya nutrition benefits to us. He has promoted soya bean cultivation in Afghanistan, soya bean processing, as well as establishing factories for processing soya beans and introducing soya beans in our menus to address protein deficiency malnutrition, which is really, people suffering from high prevalence of chronic and acute malnutrition in Afghanistan. So soya bean, I see it wonderful, a great complementary or a nutrition, this is really beneficial for addressing protein energy malnutrition. And it is very cost effective, it is available, and everyone, irrespective of rich and poor, could have access to soya bean and utilization of soya bean. می‌دانیم که دولت همکاری نزدیک با NEI و دکتر کوان برقرار کرده است. اطمینان از فعالیت‌های NEI، یعنی تفاوت فعالیت‌های NEI با سایر NGO در چی است؟ The difference that the that the NEI has been doing in Afghanistan is that really, this organization works with the communities, with the people, and promoting a self-sustaining programs in Afghanistan. Most of the time, we receive grants, money from development partners, which is a kind of giving fish. But the difference of NEI is that, help people, work people to understand how to catch fish. So this is the difference. Thank you very much. Wow. Very brief was this, very impressive. To be honest, was this about that جواب دادم. ما شنیدیم که فعلا سویابین به عنوان محصول شناخته می شود که راه حل است برای مشکل گرسنگی در افغانستان و لطفاً تاثیر اقتصادی سویابین را در افغانستان در این بخش توضیح دهید. خب این را ما فکر میکنیم میمانیم تاثیر اقتصادیش باز سر موضوع صحی شما داخل ما یک پیام هم داریم که اگر شما کدام پیام if you have any message from your position پیامتان دارم امیر در آخر در پیام امیر یا پیام پیام جوابتون سوال تا که چی میبینیم ما؟ همه لحاظ اقتصادی و صحی در کل. As you know, Afghans, particularly children and women, are suffering from chronic malnutrition. The prevalence of chronic malnutrition in Afghanistan is about 40%. And also, acute malnutrition is also very prevalent. Mostly 10% of under 5 kids are suffering from chronic malnutrition, from acute malnutrition. So both chronic malnutrition and acute malnutrition, particularly protein energy deficiencies. Your protein energy malnutrition is very common. As we know, protein, we can get it from different sources. Meat is one of the sources. But as we know, meat is much expensive than, the vegetables, particularly soya bean. When we introduce soya bean, when we, promoted
the benefit of soybean to address the protein energy deficiency, malnutrition, and we observe the result very effective, and it is very cost effective. Instead of purchasing meat, it is better to buy something which is very not costly, it is available, and does not have any side effect as well. So from health perspective, from economic perspective, we see it very beneficial, very effective to address malnutrition in Afghanistan. And we look forward to promote this throughout the country. And as a minister also, I have tried to promote and explain the benefits of soybean for addressing protein energy malnutrition in Afghanistan. Thank you very much, Your Excellency. The difference that the that the NEI has been doing in Afghanistan is that really, this organization works with the communities, with the people, and promoting a self-sustaining programs in Afghanistan. Most of the time, we receive grants, money from development partners, which is a kind of giving fish. But the difference of NEI is that, help people, work people to understand how to catch fish. So this is the difference. من میخواستم که به صاحبین بکارم از پیشین وفات بگیرم نه گرفتیم تا بالا پیش که میکشتیم یک 200 کیلو 300 کیلو میگرفتیم تا چیز حالا بگیریم زیادت بکنه. So we first train the farmers to produce a soybean, yellow soybean. یک کار دیگه هم بکن خب واسه که 안녕하십니까. 비영리단체인 역량과 교육 인터내셔널을 설립한 설립자이며 현재 대표를 맡고 있는 권순영 박사입니다. 저는 지난 2003년도 5월 달에 처음으로 아프간을 방문했습니다. 왜냐하면 제가 의료 역량 계통에서 일을 하고 있는 전문가로서 수많은 부녀자들과 어린아이들이 영양실조로 죽고 있다, 단백 영양 결핍으로 죽고 있다는 그 뉴스를 접하고 그냥 무시할 수가 없었습니다. 예, 그래서 제가 한 개인으로서 무슨 일을 할 수 있을까 모르겠지만 우선 가서 보고 한번 제가 할 수 있는 데까지 한번 도움을 주겠다. 그것이 저의 도리라 생각하고 방문을 하게 됐습니다. 방문을 해서 여러 곳을 방문하고 마을, 가난한 마을들을 들어가서 부녀자들과 어린아이들의 사망률이 높은 데를 돌아다니면서 생각한 것이 저의 그 소년 시절에 제가 경험했던 우리 한국의 그 아픔을 이 사람들이 그대로 경험하고 있다는 것을 발견하게 됐습니다. 모든 것이 다 부서지고 폐허가 된 한국 땅을 우리 한국 국민들이 열심히 공부하고 일하고 해서 이제 세계 10대 강국으로 만들었는데 그러기 위해서 필요했던 것은
국민들의 체력을 받쳐줄 그런 단백 영양 공급이었습니다. 한 가지 다행스러웠던 것은 콩이 한국의 세계 원산지입니다. 그래서 단백질이 풍부한 콩을 우리가 주식인 쌀은 단백질이 많지가 않습니다. 그래서 콩을 쌀과 함께 해서 콩밥을 먹음으로 해서 또 콩이 들어간 많은 식품들을 먹음으로 해서 사람들이 영양 공급을 받아서 단백질이 할 수 있는 일, 근육을 형성하고 뼈대를 형성하고 두뇌를 형성하고 또 면역을 형성하는 일을 해서 건강한 몸을 갖고 열심히 일함으로 말미암아 오늘날의 한국을 만들게 되는 그런 도움을 줬습니다. 아프간 땅에서도 콩이라는 얘기를 들어보지도 못하고 먹어보지도 못했지만 혹시 이 사람들이 한국 사람들처럼 가난한 농부가 그 영양실조 걸린 가족들을 위해서 콩을 심고 또 그 콩을 한국 사람처럼 이렇게 먹는다고 하면은 영양실조가 그 마을에서 근절되고 많은 어린아이들이 저체중, 저신장 이러한 그 영양 결핍 상태에서 벗어나 건강하게 자라고 일도 열심히 공부도 열심히 해서 그들의 꿈을 이루는 그런 세상을 애프가니스탄이 만들 수 있지 않나 해서 저희가 2003년 5월 달에 콩을 이 나라에서 한번 시작을 해보면 어떻겠냐고 건의를 했었습니다. 그것이 받아들여져서 아프간 정부 농축산부와 함께 지난 16년간을 저희들이 열심히 콩이라는 얘기를 들어보지 못한 농부들에게 콩 심는 법을 가르치고 콩 씨앗을 나눠주고 비료를 나눠주고 해서 12만 명 이상의 농부들이 전국적으로 콩을 심고 지금 생산해서 아주 그 어린아이 자기들의 그 어린아이들이 건강하게 자라는 것을 보고 기뻐하고 있습니다. 이러한 상태에서 저희들이 아리랑 TV와 함께 저희들이 지난 16년간에 걸쳐서 어떠한 노력을 했는가에 대해서 여러분들에게 들려드리는, 보여드리는 시간을 갖게 돼서 감사합니다. 특히 이 아프가니스탄에서 내셔널 TV, 아프가니스탄의 국영방송인 내셔널 TV가 아리랑 TV와 함께 협력해서 이러한 다큐멘터리를 만들게 된 데 대해서 저는 상당히 기쁩니다. 이렇게 시작한 아프간과 코리아의 그 협력 관계가 다른 분야에서도 이루어지기를 저는 간절히 바라면서 여러분들께 인사를 드립니다. 감사합니다. Thank you. بسم الله الرحمن الرحیم. اسم عبدالناصر احمدی است. معاون برنامه زراعت در دفتر نیای در افغانستان هستم. مدت 6 سال میشه ما در افغانستان در بخش پروژه سویابین کار میکنیم. یافته های ما از فعالیت های دفتر نیای بخصوص دکتر کوانی است که دکتر کوان یک شخص صادق بوده و وطن ما بسیار زیاد زحمت میکشند تا ما بتونیم صنعت سویابین در افغانستان پایدار نگه داریم و خصوصا همیشه در فکر افراد غریب و بی بضاعت هستند تا بتوانند که مردم های بیچاره کسایی که با قلت پروتئین در افغانستان مواجه هستند چی در دورترین ولایت باشد در ولسوالی و قریجات باشد تا بتواند اون مردم حمایت کنند. تا فعلا ما دفتر ما خوشبختانه 24 انجمن سویابین کارا را ایجاد کرده و 10 فابریکه را که کل از این زحمات نتیجه فعالیت های دفتر اینه و خصوصا دکتر کون است که زیاد زحمت میکشد تا بتواند امی فعالیت سویابین که 2003 شروع کرد ایرا به شکلی که پلان دارد تا 2030 را که ما بتونیم امی سوی تغذیه را از افغانستان کم کنیم یا از بین ببریم. پلان بسیار طویل مدت است و ما از فعالیت های دفتری خصوصا دکتر کان راضی هستیم. امیدوار هستیم فعالیت های ما در آینده دوامدار باقی بماند و ما بتونیم امی پروژه و پلان را که به خاطر صنعت سویابین در افغانستان داریم این را تکمیل نماییم. بسیار خوب می‌کنم آنچه را که از دید شخصی و عمومی شخصی خودتان در مورد کشورتان انتظار دارید از شما بشنویم. شما میدانید ما یک مشکل سر راه در وطن خود داریم. امنیت است. در غیر آن فعالیت هایی که انکشافی تماما بخصوصا
دفتر ما زیاد میکشد تا ما بتانیم به دورترین نقاط به خاطر مردم های غریب و بیچاره خود رسیدگی بتانیم و چیزی که ما پلان داریم باید دفتر اینه همیش صنعت صاحبین چی انجمنهای صاحبین در افغانستان باشه و همچنان فابریکای صاحبین ما بتانیم در کل ولایت ایجاد کنیم تا بتانیم همون زنجیره صاحبین و شکل در چرخش بریم تا دیاخین صاحبین کش کنن انجمنها جامعه آوری کنن بالاخره به فابریکا بیان مردم در کار شد تا همی صنعت صاحبین در افغانستان پایدار شد. اگر ما دید ما شکل است که اگر امنیت و طرف خوبی باشد ما میتونیم فعلا چالش های زیادی که ما داریم ما نتونستیم دولت های دور رسیدگی بتونیم به افراد غریب بیچاره به خاطر یکی از مشکلات عمده ما امنیت است. بو اساس امیدواری زیاد میرد که ما بتونیم به سالهای بعدی امنیت در وطن ما بیاد و ما بتونیم به اون مردم رسیدگی بتونیم تا امی صنعت صاحبین پایدار شد و مردم فقیر بیچاره ما از مشکلات سوی تغذی نجات یابند. تشکر. بسم الله الرحمن الرحیم. د ما نوم احسان الله بهیج دی، یو له کارمندانو د انیا یا د تغذیه او تحصیل د دفتر څخه یم. لکه څرنګه چې تاسو هم په مخکې هم جریان کې یاستئ، صاحبین د پروټینو یوه بهترینه منبع ده چې د انسان د صحت او روغتیا لپاره مستقیما رول لري، خاصتا په میندو کې چې ماشومان ته شیدې ورکوي او کوچني اطفال او د مسنو کسانو لپاره چې دوی د خوارځواکۍ سره مخامخ وي د دوی لپاره بهترین تغذیه ده. خوشبختانه د صاحبینو بوټی د افغانستان په ټولو زونونو کې د شرق نه تر غربه د افغانستان نه د شمال نه تر جنوبه پورې بهترین نتیجې ورکړې ده. موږ په دې باندې تحقیقات کړي دي او په محلي اصطلاح سره صاحبین یو بېکبره بوټی دی. په یخو زونو کې، په ګرمو زونو کې، په ټولو ځای کې ښه نتیجه ورکړې او موږ ښه حاصل ځنې اخیستی دی. ډېر ښه. د انیای فعالیتونه په هکله باندې لږ موږ سره شریک کړي. مننه کوم محترمه. انیای د 2003 کال نه را په دې خوا نن پورې په افغانستان کې کار کوي تر څو د دوی عمده هدف دغه شی دی چې دغه سوی تغذیه او خوارځواکي له منځه یوسي. نو په دې وخت کې ډېر بنیادي یا سسټینیبل کارونه شوي دي، لکه بعضې فکټري یا فابریکې جوړې شوي دي، دهقانان روزل شوي دي، د صاحبینو ټولنې انجمنونه جوړ شوي دي او په هغو ته مختلف ماشینري ورکړ شوي، وسایل ورکړ شوي دي او په دې معنا چې انشاءالله د خوارځواکۍ دپاره انیای کولی شي یا تغذیه او تحصیل دفتر کولی شوی چې یو بهترین بدیل پیدا کړي چې هغه شی دي صاحبین دي او د هغو څخه تغذیه کول دي. د افغانستان راتلونکی د زراعت له لحاظه سره کوم ارزیابي کوي؟ انشاءالله لکه څنګه چې موږ د زراعت سره مستقیما رابطه لرو او په دغو بخش کې یا په دې سکشن کې موږ کار کوو، اوس ډېر کارونه شوي. خوشبختانه وزارت زراعت دولت هم ډېره توجه ده ورته او په ضمن کې مختلف مؤسسات، مختلف ډونران راغلي دي لکه د انیای دفتر او داسې نور مختلفو بخشو کې کارونه کړي دي. یعنې واقعیت اوس ډېر تغییر هم په بزګر کې راغلی دی، هم په تولیداتو کې راغلی دی او په هر څه کې تغییر راغلی او انشاءالله موږ په دې امید یو چې په آینده کې هم ښه تولید ولرو او نور لا د ملک ته د غریبو خلکو ته د بې وضاحته ټولنه ده چې دهقان دی دې ته لا نور خدمت وکړی شو. تشکر. سلامت اوسئ. ناشناخته بوده. بار اول که با آن روبرو شده چه حس داشت؟ ما اسم هدایت هست، مسئول بخش زراعت سویا در افغانستان در مؤسسه انیای هستم. بار اول وقت ما در این مؤسسه آشنا شدیم و شنیدیم که تنها در بخش سویابین برای محو سوی تغذیه در افغانستان کار میکنه، برای ما یک چیز خیلی عجیب و غریب بودن. ما تو احساس میکردیم چون در فاکولته زراعت درس خونده بودیم که سوی تغذیه تنها با یک نبات شاید ممکن نباشه، ولی وقتی ما با مؤسسه انیای روبرو شدیم متوجه شدیم که سویابین چی خصوصیات خیلی عالی داره تا میتونیم ما مشکل سوی تغذیه که ناشی از کمبود پروتئین است حل و فصل بکنیم در افغانستان. به نظر شما کشت سویابین برای دهقان افغان چرا زیاد قابل توجه بود؟ مردم افغانستان معمولا از نان گندم استفاده میکنه و نان گندم باید هر صبح پخته شود و کیفیت نان گندم به اندازه وقتی که دهقان با استفاده از سویا نان گندم و سویا را تهیه کردن، اینا درک کردن که نان سویا چقدر با نان عادی که تنها از گندم هستن چقدر تفاوت داره و امروز دهقان
وقتی با سویابین از محصولات سویابین استفاده میکند اینها از لحاظ انرژی خصوصا در ماه رمضان خیلی زیاد راضی بودن و به این اساس هستند که دیاخین علاقمند ازی شدن که سویابین را در افغانستان زیادتر کشت بکنه و هر کس علاقه داشتن که حداقل زمین خود کشت بکنه تا یک مقدار ضرورتی که برای خانه زنا هستن سویابین کشت بکنن بدون از اینکه کسی اینا را سپورت بکنه. بعد از اینکه اینیای چندین سال برای ترویج سویابین کار کردن این اهمیت برای دیاخانا چه شد میسر شد و دیاخین این را درک کردن. میشه در مورد روش و مکان کشت سویابین در افغانستان برای ما کم معلومات بدید؟ سویابین مثل دیگر نباتات که در جویا و پشته کشت میشه در قطار کشت میشه لوبیا نخود دیاخین آشنایی داشتن و وقتی که ما در ترویج سویابین در افغانستان شروع کردیم برای یک دو سال برای دیاخین مشکلاتی بودن و ما بعدا دیاخین آموختن که چگونه کشت رو تولید شود و دیگه از لحاظ زراعتی اقلیم زراعتی دیاخین درک کرد. دیاخین وقتی که سویابین بر از نو معرفی شد تا سویابین استفاده بکنه کشت بکنه اینا ابتدا با روش مشخص سویابین یک اندازه مشکلاتی داشتن که بعد از ترویج سویابین توسط اگرونومیستای اینا که چگونه سویابین کشت بکنه زرع بکنه چه رقم تولید بکنه دیاخین آشنایی پیدا کردن چون سویابین همانند لوبیا در افغانستان کشت می‌شدن صرف در وقت رفع حاصل یک اندازه تفاوت‌هایی داشتن اما دیاخین به زودی بسیار به سرعت آموختن که چگونه سویابین رو تولید بکنه. از لحاظ اقلیم زراعتی سویابین در اکثر 34 ولایت افغانستان قابل تولید هستند که دیاخین میتونه بعد از رفع حاصل گندم سویابین رو کشت و تولید بکنن. دیگه ما در 7 زون زراعتی افغانستان که داریم در بیشتر از 70% ساحات افغانستان سویابین قابل کشت و تولید هستند. در مورد منابعش که آب و خاک افغانستان مطابقت با این نبات میکنه یک کمی معلومات بده. سویابین از جمله نباتات لیگیومی هستند که در تناوب زراعتی بسیار مهم هستند و از خاندان با لیگیوم هستند. دیاخین لیگیوم را به عنوان تناوب زراعتی در افغانستان استفاده میکردند و آب و خاک افغانستان خب از لحاظ اقلیم زراعتی قابل توافق بودند در افغانستان و بسیار خوب توافق دارند در افغانستان. در کدام فصل کشت میشه چند ماه تا وقتی که رفع حاصل میشه در بر میگیره میشه قسمت آبیاری و مسائلش هم کمی معلومات در افغانستان ورایتی هایی را که برای فعلا معرفی شده برای دیاخین از 100 الی 110 روز سویابین میتونه که در افغانستان رفع حاصل شود در مناطق گرمسیر. در مناطقی که گرمسیر هستند سویابین بعد از رفع حاصل گندم کشت میشه و تولید میشه و در مناطقی که نیمه سردسیر هستند نیمه معتدل هستند به عنوان نبات اول بهاری که در برج حمل و ثور کشت میشه و حاصل خوب دارند. نبات سویابین از جمله نباتاتی هستند که خیلی زیاد آبدوست و خیلی زیاد کماب هم نیستند. مثل بقیه نباتات مثل لوبیا و گندم میتونه که آبیاری شود و رفع حاصل شود و نتیجه خوب بده. تشکر. بادی لنگویج لطفاً در مورد زندگی شخصیتان و انگیزه کار کردنتان با دفتر اینیای با ما معلومات بدید. بسم الله الرحمن الرحیم. نام من محمد نادر میاخیل است، مسئول دفتر اینیای در زون شمال شرق و همچنان مسئول بخش زراعت در زون شمال شرق. ما از 5 سال به این طرف که است با اینیای کار میکنم و در این طول 5 سال ما با ساحات مختلف حتی در ساحاتی که تحت تهدید بلند امنیتی بوده ما در آنجا فعالیت کردیم و کار کردیم و ما افتخار دارم که با این قسم یک سازمان که به مردم و به مردم غریب خصوصا برای اطفال و برای مادرها که است در جهت از بین بردن سوی تغذیه فعالیت دارند و ما همکاری میکنم و این
یگانه راه و وقایه بهتر و ارزانتر است به خاطر از بین بردن سوی تغذی در افغانستان، چرا که سویابین 38% پروتئین داره و از گوشت، از ماهی و از تخم مرغ کرده یکی از ارزانتر و مفیدتر برای مردم تمام میشه و همه دیهاقین در قریجات و دهات میتونن از به شکل آسان به دسترس قرار بگیرن و از اینکه از به نوع سویابین قورمه و سویابین پلاو و به انواع مختلف غذاها که از این استفاده کنه و پروتئین مورد نیاز بدن خود بگیرن. بسیار خوب. شما از کشت سویابین در مناطق تحت نفوذ فروشیان و طالبان ذکر کردین، میشه کمی برای ما بگوین که در اون قسمت چگونه با شما همکاری داره نداره، صدد رایتان خونه میشن که مزاحمت بکنن به خاطر کشت سویابین؟ کمی حکایت کنید. چون سازمان ما یک سازمان خیریه و بشردوستانه هست، اکثر مؤسساتی که بشردوستانه است و سازمانهای خیریه است و خصوصا علل خصوص در بخش زراعت کار میکنن، اونا مخالفتی با این ندارن و آخرا که است ما اکثر مؤسسات تحت خصوصا در ولایت قندوز اکثر قریجات و دهات تحت حاکمیت مطلق طالبان قرار داره. بنابراین در اونجا با اساس تفاهم قبلی که ما با اساس هماهنگی که با مسئولین از اونها صورت گرفتن، بعد از او ما عملا با هماهنگی آنها ما پروگرام خود اونجا تطبیق میکنیم و اونا وقتی که ما هماهنگ کنیم پروگرام خود برشان تشریح بکنیم، برنامه خود برشان تشریح بکنیم، بعد از او اونا بر ما اجازه میتن. وقتی که اجازه دادن باز اونا حتی همکار هستن امرای ما، این مخالفت نمیکنن. خصوصا در بخش سویابین امرای ما یک ولسوالی را ما نام برده میتونیم از ولایت قندوز که ولسوالی اقتاش است، کاملا تحت کنترل طالب است. حتی اونجا که است بسیار خوب امرای ما که است در او برنامه همکاری کردن و هیچ نوع مخالفت و ممانعتی برای کار کردن در اونجا برای ما وجود نداره. بسیار خوب. به نظر میرسد کار کردن با اینیا برای شما یک احساس غرور خاص میآفریند. چون ما قسمی که قبلا در صحبت‌های خود گفتم یک سازمان بشردوستانه هست و کارهای خیریه انجام میده و ضمناً برای مردم فقیر و غریب کار میکنن و اکثریت مردم ما در قریجات و دهات غریب هستند، بی بضاعت هستند و این یگانه راهی است که ما این سویابین ترویج بکنیم، رواج بکنیم و غذای مکمل و منبع پروتئین را برای ازیا مهیا بکنیم و این بر ما کس احساس غرور و افتخار میده که ما در یک قسمت از مشکلات مردم خود که است ما همکار و ممید واقع شدیم و برای ازیا کس خدمت میکنیم. خب بله دیگه ما البته جور کی وګوره ما ته ګوره بله بخیر. ها اوس راټول که زه به درته غږ کوم. ها ورور جان ستړی مشې؟ خیر است مننه. څنګه خیر شکر د خپل څنګه کار کې بوخت یې وطنه؟ سویابین ریبو او کاروي. لږ راته ووایه چې سره کم کښت کوي بیا سره کم لاو کوي، سره کم لږ معلومات متوار دا خو اول ورته دا خودم ځان معرفي وکړه. بسم الله الرحمن الرحیم. نوم مې پس الله د موجود کلي اوسېدونکی یم. دا خو موږ د اوله دوشې جوړو، چرې جوړو، اینه بعد به دا سویابین دوه دانې کرو په قطیر باندې، بیا اوبه ورکوو او اینه بعد دا هغه کېږي غټېږي، یعنې لوله جوړېږي، بیا یې لو کوو او اینه بعد د 5 ورځو کې په ډډه ایښ په ځمکه ایښې اړو را اړوي، بعد د 5 ورځو بیا یې میده کوو چې میده م کړه، اینه بعد بیا موږ له د حاصل په لاس راځي. ټول د تاسو کلیوال په هغه ماتوي، د کټ باندې ماتوي که ترشل هم لري؟ په کټ باندې ماتوو موږ.
ها تاسو ترشل نه لرئ؟ ترشل لرو خو لږ دی یعنې یو دی رسیدګي نشي کوی ټولو له. دا ورو ورو هره ورځ مات کوي که ماتوي که یو ځل ماتوي ټولې؟ نه دا خو درمن ورته نه جوړوئ؟ درمن هم جوړو خو دا اوس اسوده لږ د کور کې لکه د پخولو د خاطره ماشومانو مشکل رپې د خاطره اوس دا پخو میده مې کړو. دې نه څه شي پخوئ بیا؟ دې نه خو تقریبا 8 رقمه شیونه جوړېږي. مثلا لکه لوبیا په شکل پخېږي، سره کېږي، شوروا پخېږي، نور ډوډۍ ترې جوړېږي، کلچې، نور شیونه ماسته، شوده، شړومبې. د نورو نباتاتو لکه لوبیا او نخودو دغه شیان نه دا حاصل ښه دي تاسو ته؟ شکر دی ډېر ښه دی او ډېر ښه دی د نورو نه، د نورو په نسبت دا ډېر ښه دی موږ ته. ګټه هم لري؟ ګټه هم لري بالکل. ماشومان پرې خوشحاله ده که نه؟ او ډېر خوشحاله دي. لوبیا نه هو نه دا خو ډېر خوړل کېږي ځکه دا سوی تغذي دپاره ډېر مهم هغه دی، پروټین پکې ډېر دی. دا لږ دی تقریبا 1 من غوندې دې راټوله کړې ده. دا کور ته وړې پخوئ؟ هو دا پخو کور کې پخو ماشومانو. صحیح ده چې وګورو چې سره کم پخوئ بیا هغه هم به استفاده وکړو تصویر هم واخلو. صحیح هیڅ مشکل نشته. ښه کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم خیلی ګل دی، د کوز کونړ د خیوې د ولسوالۍ د نوجود کلي او د اتحادیه غړی یا منشي په صفت باندې تاسو ته د سویابینو په باره کې یو معلومات درکوم. زمونږ د اتحادیه د سویابینو موږ په د ننګرهار د 6 ولسوالیو کې موږ کار کوو. د سویابینو تخماني ورکوو، سرې ورکوو او هغې دپاره موږ دهقانانو له ټریننګ ورکوو چې هغې کې موږ 6 ولسوالیو کې بیا موږ ټول 380 کسان دهقانان لرو. هغه هم بیا په دې کلو باندې د ولسوالۍ په کلو باندې تقسیم کړي دي چې هر کلي کې موږ دهقانان روزلي دي او هغه دهقانان د سویابینو کښت کوي، د سویابینو کښت کوي او د سویابینو نه ګټې اخلي او استفاده کوي. بله مهمه خبره دا ده چې د دهقانان د اینې د دفتر نه خوشحاله دي په دې خاطر باندې چې اینې دفتر ورسره همکاري کوي. همکاري دا ده چې د دهقان د دې وسه نه لري چې یا د ترشل دغه وکړي یا د ټیکټر یا نور څه دغه تخماني سرې دا برابرې کړي. خو اینې دفتر تر اوسه پورې موږ سره همکاري کړې ده د سرو د خوا نه، د تخمانو د خوا نه، د ترشلو د خوا نه. موږ ته د کوریایي یو 9 ترشلې راوړلې خو هغې یو صحیح نتیجه ورنه کړه. بیا د هندوستان د خوا نه موږ ته یو 6 ترشلې موږ ته د هندوستان د خوا نه راکړل شوې چې په هغې کې اوس برحاله موږ هغې نه استفاده کوو. داسې ځایونه شته دی چې زموږ دهقانان هلته ترشل نشي ورتلی، په ترشل کار نه کوي، بیا د کټونو نه استفاده کوي یا د لاس نه استفاده کوي، هغې نه دغه خپل حاصلات اخلي. د اینې دفتر موږ ته انجمن یو اتحادیه چې کله جوړه کړه او په هغې کې موږ اقلیت ورکړو، هغې کې موږ برخه واخیسته په دې چې هغې کې دهقانان ثبت شو. د دهقانانو ثبتېدلو نه وروسته بیا د اینې دفتر خپل همکاري او مرستې موږ سره شروع کړې او دا شی په ننګرهار په نور ولایتونو دغه کونړ، لغمان په دې کې دا رواج کړو چې دا وکړي. نو زمونږ تقریبا داسې یو 8-9 کاله به انشاءالله چې دا کېږي چې موږ دا په دې خیوې ولسوالۍ کې او په ټولو ولایتونو کې دا موږ رواج کړی دی دې دغه کوي. نو د فایدو د حساب ما چې دا څومره فایدې لري او یا څومره ګټې لري او څومره دا ولسونه ترې خوشحاله دي. یو خو دا دی چې د سوی تغذي په حساب کې ډیره د خلکو سره دغه دی چې خلک وسه نه لري او دا خلک استعمالوي، هم په وړو کې استعمالیږي، هم په سبزي کې استعمالیږي او هم په دې کې سوی تغذي کې د ماشومانو دپاره موږ هم دا شی ورکوو او د دې نه موږ ګټې اخلو. د دې نه ګټه دا کورنۍ نو یو چا غوښې له وسه نه کېږي، دې نه استفاده کوي. د دې حاصلات په هکله باندې د نورو نباتاتو په مقایسه کې څنګه دي؟
ها من چې اوله کې سره ناشناو نو په دې اوله کې چې موږ ناشنا اول ځل چې موږ دا تولیدول نو دا خلک پې نه پوهېدل نو چې کله موږ دا تولید کړل د دې حاصلات چې موږ ولیدل د دې ټولو نه حاصلات یې زیات دي حاصلات چې ما خپل ځاني چې 80 ټنه چې تاسو بیا د اینې دفتر نه پوښتنه وکړئ چې ما د خیوي د ولسوالۍ د نوجودې کلي نه ورکړي دي دا ما تولید کړی دی نو که چېرته دا شي حاصلات ډېر نه وی د دې سویابینو حاصلات زیات نه وی نو دا بیا نه رواج کېدل ځکه دهقان خو چې دا رواج کوي چې هغه شی رواج کوي چې حاصل یې ډېر وي هغې ته خوشحاله وي خو زمونږ دهقانان خوشحاله دي چې دا شی رواج شي خو د مارکیټ ضرورت دهقان لري ځکه ډېر کېږي چې مارکیټ ونه لري نو څه به وکړي څومره به دا یو دهقان وخوري خوراک خو دومره نه چې بس په ټنونو به دا خوري خو چې مارکیټ ولا پیدا شي د یو چا سره قرارداد وشي نو هغه دهقان اوس موږ جوار دی من مثال 300 روپۍ کالدار او دا دی په 300 افغانۍ نو تاسې خپله قضاوت وکړئ چې دا څومره ګټه لري دهقان همدغه ګټې له خوشحاله دی چې یو څه راوړنه ترلاسه کړي او څه فایده ترې والي نو دهقان سره به د دې نه اخلي قلبه په دې باندې دغه کوي ټیکټر حسابوي هغه فایدې د پیسو دغه نور حاصلات ولا پاتې کېږي دغه د سویابینو حاصل په اخلي او په دغه کې خرچه کې ورکوي ځکه آمدن ډېر دی د پیسو په 300 افغانۍ باندې یو سړی خریداري کوي بل داسې دی که دغه نورو فابریکو والا راځي سږ کال یې دفتر موږ نه خرید ونه کو خو ما هم دې له یو مارکیټ پیدا کو چې یو دفتر راغی او هغې رانه تقریبا 100 ټنه رانه واخیستل هغې ویل چې موږ ته یې غوړي وباسو او موږ ته یې کنجاړې جوړو موږ ته یې دغه کوو نو زراعت بخش کې د مالدارۍ کې هم دا یو کار ورکوي مهرباني تاسو نه ډېره مننه چې تاسې دومره زحمت ویستو او زموږ د دهقانانو نه غږ هم واورېدلو زموږ د دهقانانو سره تاسې مرکه وکړه ډېره مننه زحمت هم وبخئ چې د هغه سر نه تاسې را ډېره مننه خوشحاله اوسئ Your Excellency, thank you very much. First question. Why did Korean government decide to support soybean program in Afghanistan to defeat malnutrition? Okay, as you must be well aware, Korea has experienced extreme poverty and also constant security threats. And Korean people were able to overcome all those difficulties and finally achieve both economic development and political democracy. We really worked hard and also we invested heavily on education too. But if it had not been for the assistance from the international community, we would not have been able to achieve this bright success. That's why Korea is committed to help out people in the world. It's our turn to pay back what we had received from the international community. And when it comes to international community, it's such a big world. So, which country? And we believe Afghanistan is bearing the brunt of all the difficult challenges regionally and also globally. And Afghanistan people are doing their best with firm determination and resilience to overcome the difficulties. And also, they are really having a really hard time struggling against extreme poverty and also the scourge of terrorism. That's why Korea decided to help out Afghanistan. And in terms of the amount of grant, Afghanistan
is the #1 country for Korea in terms of the amount of grant. And since we suffered from heavy hunger for many decades, even in my father's generation, especially in springtime, when the stored food has run out, but still did not have the harvest, first the harvest of barley, there is a saying, we had to eat grassroots and also the peels of the trees. So we know what hunger is like, and we know what malnutrition is like. And that's why Korea, as part of its package of development cooperation with Afghanistan, to have soybean industry development as one of its essential elements. And we do hope by this project, Afghan people will be able to achieve nourishment, especially in terms of protein absorption, and prevent stunting of the children, which are the future of Afghanistan. Does it make sense? I don't know. Okay. 근데 그냥 영어로만 할게요. 그러고서 나중에 필요하면 뭐 한글로 이거를 번역해서 쓰더라도, 왜냐면 하여튼 두 가지 언어를 다 하다 보면 하여튼 실수할 확률이 많아지니까 가급적이면. 예. 저도 지금 약간 실수를 안 한 것 같아서 제가 좀 신기한데. 예, 그러니까 뭐 조금이라도 공감할 수 있는 뭐 그런 부분을 하는 건데. Your Excellency, what is your assessment of soybean program in Afghanistan? I believe the soybean program is making slow but steady progress. And I have firm belief in the success of this program. When we started this program in cooperation with WFP and also NEI, involving the Afghanistan government and also Afghan farmers, we were not quite sure whether the soybean farming or soybean industry will take root in Afghanistan. And that was a big challenge because the taste of people does not easily change. So soybean is something new to Afghan people. And it is also a problem of economic profitability, whether there can be developed a profitable market for farmers and also for processors of soybean. But contrary to our expectation, which has been a bit low than reality, now we see there are growing numbers of Afghan farmers who are growing soybean. Also, the wheat soybean mixed blend is winning popularity. And also, we are producing soy milk and lots of biscuits with soybean contents. So we are really
grateful for the efforts of WFP and NEI and also the Afghan government for making this remarkable progress. And in terms of market, what is most important is the development of the demand. While supply is important, if there is no demand, we are faced with lots of difficulties. And at first, as I mentioned earlier, since this is a relatively new food for Afghan society, there was not sufficient demand. But now, things are making a dramatic turn, and there is an increasing demand, and now it became a problem of supply, whether we can catch up with that increasing demand. So in that sense, we believe that this project is making a great progress. And I hope it will continue to do so. 아, 이거 뭐라고 하는지도 모르겠다. 그냥 해보자. Your Excellency, what this, I think we asked this third question, yeah? What will Korean government do in the future for service program? This was asked. Yeah, this was asked. Yeah. Your Excellency, what is your evaluation of Indian performance in Afghanistan? First of all, I cannot thank you enough, NEI, for all its efforts and the dedication of the staff members, and also the pioneering leadership of NEI Chief Dr. Kwan. As far back as in 2004, NEI started soybean project in Afghanistan as an NGO when there was no sufficient assistance from either the government or society. And it was only with the dedication and the heart for African people that they started this project. And that's why the Afghan farmers, Afghan government officials were able to put trust in their genuine intention and their willingness to help out Afghan people cope with the chronic problem of malnutrition. And NEI was quite successful, persuading farmers to grow a new product and also persuading government officials to widen the education and also the farming of soybeans. They got aware, both the government and the farmers got aware of the usefulness and the great potential of soybean farming and soybean industry. And they were also able to start working with WFP, and finally also were able to involve the Korean government. And we are really happy to be part of this grand enterprise to root out extreme poverty, extreme malnutrition from Afghan society. And there have been ups and downs, and also lots of difficulties and hurdles. But NEI was able to overcome all these hurdles, and still
already it is 15 years that they have started working here. And I believe now it is time that we have to think about releasing NEI from the burden of taking this heavy responsibility. For that purpose, we have to develop the capacity of the Afghan government as well as the Afghan farmers, and also the governmental and non-governmental areas. We have to try to inherit the legacy of NEI and have a firm root in Afghan society of soybean industry. I'm not talking about just 1 year or a couple of years, but expecting the future, we have to make Afghans stand on their own feet. And I hope that sometime in the future, it might be just 1 decade or 2 decades or even 3 decades, sometime in the future, Afghan people will be able to share their success story of eradicating malnutrition in a third world country which needs the support from the international community. And I hope Afghanistan farmers and Afghanistan government will lead the campaign with the experiences from this soybean project. نام رحیم است. مدت 12 سال است که اینجا کار میکنم. شما را هم خوش آمدید میگم در فابریکه کوچک خود. خوش آمدین. دیگه ما اینجا شیر، تولید شیر است، پنیر است، دیگه سویا میچینیم، سویا پاک میکنیم، دیگه بر مردم خود کمک میکنیم. طفلای سوی تغذی، خانمای عامله، دیگه بر مردم خود شیر توزیع میکنیم، میبریم، دیگه کلچه جور میشه اینجا. بسیار چیزا دیگه ما خوش هستیم از این کارا، راضی هستیم. بر مردم هم کمک میشه، بر خود ما هم کمک میشه. چقدر توانستی به فامیل خود کمک بکنی؟ مثلا تو اینجا کار میکنی، از کدام تایم کاری میایی تا چه وقتی کاری کار میکنی؟ از تایم 8 بجه میام تا 4 بجه را هستیم اینجا. برای فامیل کمک میشه. اگر زمینه کار برای خانم‌ها مساعد شود، همینطور فابریکا جور شود، چی دولتی چی خصوصی، برای مردم بسیار خوب میشه. چرا که کشور جنگ زده است اینجا افغانستان، برای خانم‌ها قدر زمینه کار مساعد نیست. بر خودت خود زمینه کار مساعد شده؟ ما دیگه دختر خانم‌ها و دیگه دختر خانم‌ها چی گفتگی داری؟ ما پیام همیست که خدا کنه کشور ما آرام شود، که همینطور یک فابریکا جور شود، همینطور یک جای جور شود که خانم‌ها دختر خانم‌ها کلگی همه دوش به دوش برادرای خود کار کنه، که برای وطن خود هم برای فامیل خود. تشکر از شما، بسیار خوش آمدین. خدا معرفی کنیم نامتان رو سلام علیکم. نام من شفیقه است، یکی از کارمندای فابریکه شیر سویابین. من مدت 12 سال میشه که در این فابریکه کار میکنم. در بخش کلچه و شیر در اینجا کار میکنیم. کلچه ما که آماده شد میبریم در مکتبا، رایگان، امرای شیر کلچه برای اطفال توزیع میکنیم. برای اطفال و خانمای عامله دیگه هر کس میتونه که بخوره. شما گفتیم که 12 سال اینجا کار. بله 12 سال میشه که من اینجا کار میکنم. دیگه زیاد خیلی از کارم خوش هستم، راضی هستم. از
فابریکه که کار میکنم از کارمندایش خوش هستیم، راضی هستیم. در اینجا کار میکنیم و زیاد کمک شده در خانواده، بسیار تغییرات آمده. خوش هستم از دفتر. تایم کاری از چند بجه میایی تا چند بجه؟ تایم کاری ما 8 بجه حاضر میشیم، 4 بجه رخصت میشیم. چقدر خانم‌ها براتون همکار است؟ خانما 10 نفر 12 نفر هستیم. خانما یک جای کار میکنیم، از هر منطقه که هستیم. کل ما اینجا که میاییم مثل یک فامیل هستیم، یک خانواده واری کار میکنیم و بسیار خوشی و خوشبختی کار ما رو پیش میبریم. تشکر از شما. شما با لنز کامرا صحبت میکنید؟ سلام و احترامات به تمام بینندگان تلویزیون ملی. اسم من رویا رحمانی است و من مسئول بخش تغذیه در دفتر اینیای هستم. دفتر اینیای از سال 2003 بدین سو در بخش انکشاف سویابین کار میکنند و هدف دفتر اینیای از بین بردن سوی تغذی در بین اطفال و خانم‌ها است. دفتر اینیای امرا با همکاری وزارت زراعت، وزارت امور زنان و وزارت معارف در این بخش کارهای خود پیش بردن، پیش میبرن. من کمک ببخشید، کمک ما خدا چیز کردم، ولی کٹ میشه. خب بگم شما صحبت کردید دوستان. حال دوباره خدا نگو اسم ما فلان چیز. خب نام چیست؟ رویا رحمانی. رویا رحمانی است. خب مسئول تغذیه این مؤسسه. خود سیسته. این مؤسسه با همکاری فلان وزارت سیست. یا مثلا مؤسسه ما با این وزارت ها همکار. سیست. خود سیسته. سیسته. سلام و احترامات به بینندگان تلویزیون ملی. من رویا رحمانی مسئول بخش تغذیه در دفتر اینیای هستم. دفتر اینیای موسسه بین المللی تغذیه و تحصیل بین المللی از سال 2003 بدین سو در بخش انکشاف سویابین کار میکند و با همکاری وزارت زراعت، وزارت معارف و وزارت امور زنان ما این کارهای خود پیش بردیم. پیش از این ما در دفتر خود مختلف پروژه داریم و پروگرام ها داریم که یک از پروگرام های ما است به نام بشر دوستانه هیومانیتریان پروگرام که در او برنامه خود ما به کسای به اون مناطق و به دفاتر، به مکتبا و مناطق که مردم غریب بیروزگار هستند بر از ما شیر توزیع میکنیم. چون پیش از شما در فابریکه ما رفتین و اونجا شیر توزیع شد مخصوص سری خوب بند شد. خب اوکی. خب یه چند روشن نکنیم گل کنید چند فرض بود نره پروگرام رو خراب میسازه. شیر توزیع میکنیم و در فابریکه ما یک شیر تولید میشه. باز شیر در اینجا در لابراتوری میاریم و بعد از او را ما در اینجا آزمایش میکنیم. آزمایش ما کیفیت شیر، مزه شیر، این تمام چیزها را چک میکنیم چون که و در این بخش تمام خانم ها شامل هستند چون خانم ها در بخش تست و مزه تمامتر چیزها زیادتر حساس می باشند و این کار به خوبی پیش میبرند. در پنل ما 6 تا خانم شامل است که این خانم ها که هستن باز امی کار پیش میبرن و بدون اگر در تمام مراحل یکی امی مرحله از یا از طرف ما ریجکت شوه یا ما او را مسترد کنیم باز او شیر ما به مارکت توزیع نمی کنیم. خاطر از این باید تمامتر مراحل از او را به خوبی باید پیش ببریم و تمام چیزا به خوبی از هر مرحله خوب تیر شده شود.
ببخشید کمک نه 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 آل کم راحت شدم. من میخوایم کمی پس از دوباره. سلام و احترامات. اسم من رویا رحمانی است و من مسئول بخش تغذیه در دفتر اینیای هستم. دفتر اینیای با همکاری وزارت زراعت، امور زنان و وزارت معارف کارهای خود پیش میبرند. هدف دفتر اینیای از بین بردن سوء تغذیه در میان خانم‌های حامله و اطفال است. این دفتر از سال 2003 بدین سو کارهای خود انجام دادن در بخش تغذیه اطفال و خانم‌های باردار. در دفتر ما یک برنامه به نام کمک‌های بشر دوستانه ما داریم که در اون برنامه شیری که ما در فابریکای خود تولید میکنیم از تمام مراحل معیاری از در لابراتوار اول تیر میشه. خانم‌هایی که در دفتر ما به تعداد زیاد کار میکنن و از تمام مراحل آزمایشی او را آزمایش میکنن و بعد از اجازه دادن از طرف ما او شیر در مارکت توزیع می شود و در مناطق بیجا شدگان، در مکاتب و به کسایی که غریب هستند، برای او اطفال که صحیح تغذیه نمی شوند و خانمایی که باردار هستند برای ما توزیع می کنیم. بعد از او از طرف ما یک پیامی که ما میخواهیم از طرف خود بر خانم هایی که پیام ما که به خانم ها هست و است که خانم ها می توانند که در جامعه همراه مردا کارهای خود پیش ببرند و میتونند که به فامیلای خود بررسی کنند. از این طریق ما میتونیم که به خوبی در جامعه کارآمد ثابت شویم. تشکر از تمام بینندگان تلویزیون ملی. خب بسیار خوب صحبت کردیم. یک بخش دیگر رو ذکر کنیم که با ما تعداد زیادی از خانم‌ها کار می‌کنن. منم یادم رفته. بله. چیز مهمه که سوال هست با ما تعداد زیادتر خانم‌ها کار می‌کنن. یعنی کار از ما بکنیم که چی کار؟ کارا نمی‌کنن. بسیار زیاد خانم‌ها هستن که میتونن در دفتر ما کار می‌کنن. اون خانم‌ها را میشه که بگوییم که مثلا خانم‌هایی که کار می‌کنن هم به خود به حساب کار می‌کنن، هم مثلا می‌تونن که بعد از وقت با چی؟ باشه. فقط کار خانم‌ها نه یعنی خانم‌ها در دفتر ما در مختلف بخش‌ها کار می‌کنن، در بخش HR کار می‌کنن. نه تعداد زیاد خانم ها در دفتر اینیای کار میکنن که چی از بخش زراعت گرفته تا بخش تولید شیر، کلچه و پنیر، سویابین تا کارهای دفتری. در دفتر ما تمام خانم ها کار میکنن و بسیار به خوبی کارهای خود پیش میبرن. هدف دفتر اینیای از بین بردن سوء تغذیه در میان خانم ها و اطفال است. بسم الله الرحمن الرحیم. من مرسل امانی هستم. خوش آمدید میگم شما رو به دفتر اینیای. بسیار زیاد خوش آمدید و تشکر از اینکه تشریف آوردین. قسمی که همکار ما رویا جان درباره دفتر ما بعضی چیزها گفتن که از کدام سال ما کار فعالیت بسم الله الرحمن الرحیم. من مرسل امانی هستم، مسئول بخش خانم ها در دفتر اینیای هستم. شما را خوش آمدید میگم به دفتر ما و بسیار زیاد خوشحال هستیم که امروز شما از دفتر ما دیدن کردین، از کارها و فعالیت های ما. دفتر ما قسمی که همکار ما قبلا به شما گفت در بخش های مختلف کار و فعالیت دارد که از جمله نه تنها هدف ما از بین بردن سوء تغذیه در افغانستان میباشه، ما کار و فعالیت ما در شاخه های مختلف دارد. از 34 ولایت افغانستان ما کار میکنیم. از جمله ما در بخش تغذیه در بخش مرسل امانی هستم، مسئول بخش خانم ها در دفتر اینیای. ما در بخش های مختلف دفتر ما کار میکنه. یکی بیشتر فوکس ما در سر خانم ها می باشه. بالای خانم ها که ما در بخش های مختلف به خانم ها کار فعالیت داریم. از جمله کار فعالیت های ما بخش سواد آموزی و خانم ها می باشه که در 34 ولایت افغانستان ما کار فعالیت خود پیش بردیم. اما در بخش حرفه، صنعت
و دیگه فعالیت ما در بخش تساوی جنسیتی یا جندر است که ما میخواهیم امی حقوق زن و مرد در افغانستان مد نظر گرفته شود و خانم ها از حقوق خود آگاهی داشته باشند، نقششان در جامعه بفهمند که یا چی نقش دارند و حق تحصیل، حق کار و وظیفه، حق هر کار فعالیت که در اجتماع است، بیرون از اجتماع، بیرون از خانه، همه ها میتونن کار فعالیت بکنن. دفتر ما در پالی به خانم های دهاقین در 34 ولایت افغانستان به هزارها خانم تعالی در بخش پخت و پز سویابین که نبات سویابین یک نبات است که بیشترین مقدار پروتئین دارد نسبت به گوشت، نسبت به لوبیا و در پالی از روغن اومگا 3 دارد. روغن اومگا 3 یک روغن بسیار مهم است، مضر نیست بر بدن. ای در نبات ای در چهارمغز پیدا میشه، در ماهی پیدا میشه، در چیزای پیدا میشه که ما مردم افغانستان مردم غریب و فقیر هستیم. به این غذاها دسترسی ما بسیار زیاد مشکل است. خانواده های ما داریم که روزانه 100 روپیه عاید ندارن، چطور میتونن یا در یک هفته 400 روپیه گوشت بخرن؟ بنان ما در بخش نبات سویابین کار کردیم. خانم‌ها بودن از دفتر ما در ولایت افغانستان رفتن و بر خانم‌ها آموزش دادن که یا از نبات سویابین استفاده کنن. سویابین هم ارزان است در مارکت، هم قابل دسترس است و همین دفتر ما یک بخش در بخش زراعت کار میکنه که خودش تخم به طور مجانی به دهاقین توزیع میکنه در ولایت افغانستان، مخصوصا ولایت های هرات، کاپیسا، پروان، اما تو در بدخشان در زیاد ولایت ها توزیع میکنه و کشت میکنن. حالی نبات سویابین نسبت به سالهای قبل هر کس میشناسه و در هر مارکت خوشبختانه پیدا میشه. خانم‌ها از دفتر ما میرن، نمی خانم‌های دهاقین در ولایت‌ها آموزش میتن در بخش پخت و پز سویابین. ما 20 نوع غذای سویابین برشان آموزش میتیم که در حالی که در دیگه دنیا، در کره، در دیگه جایا از نبات به هزارها نوع غذا از نبات سویابین آماده میشه، مگر ما 20 نوع غذاش که بسیار غذاهای معمول و عام افغانستان است، مثل که ما قرمه لوبیا داریم یا نخود پخته میکنیم. عین چیز هم تو نبات سویابین است که ما پخته میکنیم در غذای روزانه خود. اما تو شیرش است که با مقدار بسیار بیشتری سویابین چی پروتئین میبخشیم، ما برای ازوات توزیع میکنیم. دیگه بیشتر فوکس ما، بیشتر تمرکز ما و امی هدف اصلی ما خانم ها و طبقه اطفال هستند، چون این دو طبقه در افغانستان بسیار طبقه آسیب پذیر هستند، محروم هستند و یا به مواد غذایی، به تغذیه بیشتر سالم ضرورت دارند. بنابراین ما امی توصیه خود و گسترش سویابین، نبات سویابین در ولایت ها بیشتر به خانم ها و اطفال می باشه که شما قسمی که میفهمین به سوی تغذیه بیشتر اطفال مصاب میشن. این نبات سویابین با داشتن بیشتر از 38 گرم پروتئین تا 43% که مقدار پروتئینش در 100 گرم 100% میرسه، میتونه که از همین سوی تغذیه در افغانستان جلوگیری کنه. اما تو ما گفتیم در بخش تساوی جنسیتی یا در بخش جندر هم کار فعالیت میکنیم. بدبختانه در افغانستان در خانم‌ها بسیار به یک دید دیگه دیده میشه. خانمی که مبرای در بیرون کار میکنه، در اجتماع مبرای مردم طبقه آقایان به یک چشم دیگه برای از او میبینن، فکر نمیکنن که او حقش است. هر خانم حق کار کردن در جامعه را دارد، حق تحصیل دارد، حق دارد که در سیاست کار کنه، در هر بخش زندگی کار کنه. ما همین سهولت ها را به خانم ها، همین آگاهی دهی را هم داریم که خانم ها از حقشان دفاع بکنن، حقشان را بشناسن و در جامعه سهیم باشن، دوش مردا در جامعه کار بکنن. تشکر از شما. بسیار خوب صحبت کردید، ماشاءالله. از اول شروع در دفتر اینیای تعداد زیاد خانم ها کار میکنن، از کشت سویابین، از زراعت گرفته تا کارهای فابریکه و در دفتر ما در مختلف بخش‌ها کار میکنن. وقتی که شیر از فابریکه تولید می شود، بعد از او به مراحل مختلف آزمایشی در لابراتوار آزمایش می شود که ما در کیفیت شیر، صحی بودن شیر و مزه شیر چک میکنیم تا که اجازه داده شود که او در مارکت را ما به مصرف برسانیم. خب امیر یک دفعه دوباره ما چیز کنم ریپیت کنم. راحت باشید، راحت باشید، مشکل نیست.
بخری ولی پروسس بخوام ببینید. خب بعد از این که شیر کلچه سویابین در فابریکه ما تولید می شود در لابراتوار تحت آزمایشی همین چیزا بگم خب آمده لابراتوار است. بعد از این که شیر کلچه سویابین تولید می شود در فابریکه های ما در این لابراتوار تحت آزمایش به صورت می گردد که در اون آزمایش کیفیت صحی بودن و تست سویابین ما آزمایش می کنیم و خانم هایی که در دفتر ما از در پنل آزمایشی ما شامل هستند و بعد از اجازه دادن خانم های دفتر اینیای شیر به مارکت مصرف می گردد. بعدا ما یک برنامه کمک بشر دوستانه داریم که در اون برنامه شیر کلچه سویابین در مکاتب در مناطق بجاشتگان در کمپ‌ها به طفلای غریب خانم‌های باردار توزیع می‌گردد که خانم ها بتونن که از شیر سویابین استفاده کنن چون شیر سویابین یک شیر کامل از پروتئین است و میتونن اطفال خود تغذیه کنن تغذیه خود بکنن و از استفاده شیر سویابین ما میتونیم که سوی تغذیه را از بین ببریم. در آخر از این برنامه میخوایم از طرف خود یک پیشنهاد به خانم ها بدم که خانم ها هم میتونن که در جامعه به امرای مردا کار خود پیش ببرند. بله خب پیام چیز میگم. در مرحله آخر یک پیام من بر خانم ها ای است که خانم ها هم میتوانند که امرای مردا در هر مرحله زندگی کارهای خود به خوبی پیش ببرند چون خانم ها از مردا در هیچ چیز کمی ندارند. میتونن که به فامیلای خود کمک بکنن یک عضو خوب جامعه خود باشن. ام پیام خود دوباره بگویم؟ خیر ما خزمان بیشترک ما گفتم ولیش دیگه چک بکنم من با خدا مخصوصه با خدا یک چیز نتونستم که یک گلاس هم میشه من بتیم قسم شدیم به خدا نه شده برای خیرم بگم. خب مودم آخری چیز شکست پیام شما چی بگم من کمک کردم بگم ما میفهم از خانم‌ها با خانم‌هایی است که در جامعه کار میکنن مثل ما خب در آخر پیام من بر خانم‌ها ای است که مثل ما در جامعه همراه مردا کار بکنن و به فامیلای خود بررسی بکنن. دیگر تشکر از تمام بینندگان تلویزیون ملی. الرحمن الرحیم. نام آجی محمد شفیق است، مسئول امی فابریکه آرد و سایبین پروان باستان. میشه در مورد امکانات فابریکه فابریکه ما فابریکه پروسس آرد و سایبین است که ابتدا انجمن به داقین پروان سایبین توزیع میکنه و پس ما از طریق داقین سایبین اینجا جمع آوری میکنیم، پروسس میکنیم و اول این خود تای مراحل زیاد است که ابتدا شستشو میشه و بعدش پاکاری میشه و بعد از پاکاری خشک میشه و بعد از خشک شدن ما ایرا آرد میکنیم. دیگه آردش ما با یک تعداد نانوایی است که در خود مرکز پروان و در ولسوالیایش هست با اونا میتیم که در 90% از آرد گندم میباشه و 10% از این مندازن و لوحه ها برشان دادیم یار در اونا استفاده میکنن در آرد گندم و مردم از اون نان خریداری میکنن. ما از طریق رادیوی محلی پروان به مردم تبلیغات کردیم که بسیار پروتئین بالا داره، به خانم‌های حامله و به اطفال سوی تغذیه مفید است.
ضمن از که ما با نانوایارد میتیم و تبلیغات ما از او طریق میشه و خود مردم هم در فابریکه ما مراجعه میکنه آورده خریداری میکنه و طریق استفاده شما برشان میگیم که اگر این در نان استفاده میکنه چه مقدار مخلوط کنه، اگر کلچه میپزید چه مقدار مخلوط کنه و یا اگر دانش از ما خریداری میکنن برشان میگیم که از این چه قسم غذاها تهیه میشه و از او استفاده کنید. آینده توقع شما چی است و پیام پیام می از به هموطنای ما که این یک منبع پروتئین است و پروتئین بالاتر از گوشت ماهی و گوشت مرغ است، یعنی پروتئین مفیده داره، مضر نیست و به خاطر تقویه عضلات و تقویه ذهن از این استفاده بکنن، بسیار فواید زیاد داره. توقع ما از امی از کسی که از فواید از این خبر شده باید به همسایه‌اش هم خبر بسازه و توقع ما از مردم و از دولت همی است که این یک ذره تبلیغاتش بیشتر بسازه که تا مردم از فواید از این آگاه شود. سلامت بخیر باشید. بعد از اینکه دیگه ویدیوش تا آلارم خاموش ساخته ایرا میریزمیم خالیش کنم. بعد از اینکه ریختانیم از انتقالش میکنیم به جایی که به سرد شود. بعد از مدت یک 20 دقیقه بعد از اینکه سرد شد از انتقالش میتیم به ماشین آرد سویابین. بعد از اینکه آرد شده از آرد به پروسس باز بسته‌بندی و پاکت بسته‌بندیشو میکنیم. بخیر.